همه خوبن، ساختار زندگی شکلشون رو تغییر میده. به کورنر علی براتی خوش اومدید. علی کوروگرافره، طراح حرکت‌های نمایشی، طراح رقص. کار ما دیدنه. امروز به کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد طراحی رقص صحبت کنیم. هر داستانی که به من میدی من کلامشو حذف میکنم، رفتارشو بولد میکنم. ببینیم یک کوروگرافر چطوری با پروژه ها برخورد میکنه، چطوری حرکت ها رو طراحی میکنه، منابع الهامش چیه. من کارم دیده شد چون شبیه بقیه کار نکردم. توی کار خودش چطوری توسعه میده ایده هاش رو و به خروجی میرسه. کوروگرافی مثل کارگردانی میمونه. این یه کارگردانی، بازیگرا رقصنده‌هاتن، کارگردان سینما همون کاریو میکنه که طراح حرکت میکنه. در مورد طراحی رقص تو ایران با هم گپ زدیم. کلمه رقص خیلی محدودیت داره هنوز هم. تفاوتش نسبت به جاهای دیگه مختلفی که توی دنیا هست. باید طوری طراحی بکنم که اجازه پخش داشته باشه دیگه. اگر فکر میکنید این موضوعات براتون میتونه جذاب باشه، با من و علی براتی مغز یاد میگیره همراه باشید. اصلا این مسیر رو من انتخاب نکردم، من توی این مسیر افتادم، دارم میرم جلو. اینجوری بهت بگم. همونطور که تا الان فهمیدی علی براتی کوروگرافر مهمون این قسمت از کوزی کورنره. من اگه بخوام یه چهره بین المللی که داره طراحی رقص رو انجام میده برات مثال بزنم، رویا پردازی کنم که یک روزی بشینم مقابلش باهاش در مورد طراحی رقص صحبت کنم، میرم سراغ الکساندر اکمن، یه طراح رقص سوئدی که شهرت خاص بین المللی داره. طراحی‌های عجیب رقصش جوری بوده که اون رو تبدیل کرده به یک ستاره تو این حوزه. ما تو کوزی کورنر واقعا دوست داریم یه روزی بتونیم حتی با اکمن بشینیم صحبت کنیم. گره این کار به دست تو باز میشه. اگر تو بیای کانال‌های مختلف ما مخصوصا یوتیوب رو سابسکرایب کنی، کامیونیتیمون که تعدادش بره بالاتر، بزرگتر بشه، اون وقت قدرت اینو ما پیدا میکنیم. آدم‌هایی مشابه اکمن هم دعوت کنیم تا به کوزی کورنر بیان و باهاشون گپ بزنیم. بریم ببینیم با علی براتی چه صحبتایی کرد. کوروگرافی، طراحی رقص بالاخره یا طراحی حرکت؟ یا اصلا همش ستاشو به یکی در نظر بگیریم؟ آره، ستاش این اتفاقه توش وجود داره، چون هم کوریوگرافی توی رقص کار میکنه هم توی پرفورمنس. به خاطر همین تفکیکش توی ایران خیلی بیشتره. توی خارج از کشور این میزان تفکیک وجود نداره. وقتی میگن کوریوگرافی یعنی طراحی هر نوع رقصی میشه کوریوگرافی. منتها ما طراحی حرکت توی نمایش میگن، طراحی رقص توی آیتمای تکی مثل کنسرت یا حالا کلیپ‌های نمایشی. من همیشه فکر میکردم چون یه بازه زمانی طولانی رقص ممنوع بود، بچه‌ها خلاقیت به خرج دادن، اسم طراحی حرکت یا حتی طراحی حرکت‌های نمایشی روش گذاشتن. به نظرت این اتفاق باعث این چند اسمی شدن شده یا اینکه باید ما همین مدل رو می‌داشتیم که مستقیم بگیم این طراحی حرکت برای مثلا پرفورمنس، این برای مثلا اجرای زندگیه که توش رقص کاربرد داره؟ آره نه، ممنوعیت باعث شده. اتفاقا اسمشم توی جلسه توسط دکتر محمود عزیزی، اصغر فریدی ماسوله، نادر رجب بود و فکر میکنم خانم کابلی هم بود، اینو دقیق نمیدونم، دنبال یک اسمی بودن که بیان این ممنوعیت رو رد کنن و دلیل اصلیش در واقع همینه که فضای کلمه رقص خیلی محدودیت داره هنوز هم. من چی میگم، این اتفاق به نظرم مرتبط به دوران قدیم نیست که این مسئله داشته. هنوزم این ممنوعیت رو من میبینم توی پلتفرما. بعضی موقع مجری‌ها میخوان راجع به رقص صحبت بکنن، خودشون میدونن که بگن رقص نگن. توی صدا و سیما فکر می‌کنم هنوز این ممنوعیت وجود داره و بازیگرا توی نمایش‌ها، توی سریالا میگن رقص، سری خودشون اصلاح میکنن، میگن نه حرکات موزون.
من خودم واقعا با حرکات موزون همیشه مشکل داشتم. این کلمه‌ای که وجود داره، رقصنده، این بسیار کلمه جذابی، خیلی قشنگه و بار معنایی خیلی خوشگلی داره. نمیدونم چرا ما ازش فرار میکنیم. شاید نوع فرهنگمون باشه. می‌بینی یه سری چیزا رو، کلمه ها رو ما بهش معنی میدیم. کلمه ها همه زیبان، ما خودمون برداشتمون باید ببینیم چه جوری باشه، ولی در واقع دلیل اصلیشون ممنوعیت بوده. حالا خود کلمه کوریوگرافر هم به نظر من اصلا یه معنا و مفهوم و جایگاه جالب و جذابی داره. درسته. یعنی تو حتی میای یه سطح کلانتر از رقص، از دنس داری بهش نگاه میکنی. آره. کورئو توشه دیگه. دقیقاً. داره از یه سینکرونایز و یه هماهنگی داره نشأت میگیره و میاد. گفتم بیای بشینیم با هم دیگه گپ بزنیم که اصلا ببینیم یک طراح رقص، یک کوریوگرافر دقیقاً داره چی کار میکنه، چجوری میرسه به این که الان من باید بیام این سلسله حرکت ها رو کنار هم قرار بدم، دسته باید اینطوری باشه، پای باید اینطوری باشه، چشمه باید اینطوری باشه، فیشیال اکسپرشن باید این مدلی باشه، که کل اینا رو در مجموع بگیم مثلا 5 ثانیه 10 ثانیه 1 دقیقه رقص. حالا این 1 دقیقه 1 دقیقه 1 دقیقه ها رو بیای بچینی کنار هم، یهو تبدیلش کنی به یه پرفورمنس 1 ساعته، به یه نمایش 2 ساعته. دقیقاً یک کوریوگرافر داره چی کار میکنه. خیلی اتفاق سختیه. ببین واقعا دارم، اولا تو دنیا معروفه که کوریوگرافی مثل کارگردانی میمونه. این یه کارگردانی، بازیگرا رقصنده‌هاتن یا کارگردان سینما همون کاریو میکنه که طراح حرکت میکنه. جمله ها رو باید بهش معنی بدی. جمله های ما موسیقیه. کانسپت اون اتفاقی که داره شکل میگیره. من همیشه میگم موسیقی متن منه. یه طراح، یه کوریوگرافر، موسیقی متنشه. یه زمانه‌ای شده که کانسپت رو دادن به من و من طراحی کردم، بعد آهنگساز اومده رو اون تازه طراحی موسیقی کرده، موسیقی ساخته. اون برای من خیلی سخت بوده. یعنی بدترین اتفاقی که شاید تجربه داشتم این که موسیقی نداشتم، یه صحنه رو خلق کردم بر اساس مترونومی که تو ذهنم ساختم. بعد اون مترونومو من تو ذهنم ساختم، حرکت‌ها رو بر اساس مترونومی که تخصص یک آهنگساز واقعا اون درست میکنم و بعد تازه آهنگساز میاد فیلم میگیره میره روی اون شروع میکنه کار کردن. این سخت‌ترین ورژنی بودی که من چند بار باهاش مواجه شدم. حالا تو خارج از کشور خیلی جذابه. آهنگساز و کوریوگرافر و کارگردان ستایی با هم دیگه میشینن یه چیزی رو خلق میکنن، تو یک مسیر میرن و اون شکله به وجود میاد. توی ایران شاید من تو افغان اسفندیار این اتفاقه رو داشتم. یعنی کارگردان، آهنگساز و من تو یک مسیری با هم دیگه به یک مشورتی رسیدیم. بعد من خطام میرفتم، هم راستا با هم میرفتیم. یعنی از اول با هم شروع کردیم. آره، این مدلی نبود که مثلا آره. آهنگسازی تموم شده باشه، ترانه ها تمام شده باشه، بعد بخوای بیای تو گروه. این برای من خیلی خوب بود. یعنی ایدئال برات اینه که همیشه از همون اول پروژه درگیر بشی که بتونی حتی پیشنهادهای خودت رو هم بدی. آره. یه موقعی هست یه کاریو من دارم، منبع و سورساش وجود داره. مثلا نمایشی مثل الیور تویست، ما منبع وجود داشت، موسیقی وجود داشت و باید من اونو تبدیل می‌کردم از یک ژانر. حتی پیسش هم فکر کنم آماده بود دیگه، فقط اومدن ترانه ها رو فارسی کردن. از یک نمایش تلویزیونی ما باید می‌آوردیم اونو تو یک قاب تئاتری. یه چیزی که برای من خیلی سخت بود، من اجازه نداشتم همونا رو اجرا برم، چون اگه همون کار رو می‌کردیم مجوز اجرایی به ما نمیدادن. این موقعیت من باید طوری طراحی بکنم که اجازه پخش داشته باشه دیگه. این خیلی صحنه‌های سختی بود برای من. بعد یه چیزی، اونا یه کمپانی دارن، کمپانیایی که رقصنده‌های بسیار ماهری توش دارن، سالها کار میکنن، طراحشون میاد میگه این کارا رو بکنیم. حالا تو اون کار ما یک سری آدم داشتیم که باید میخوندن، یعنی یک سری خواننده بودن که باید به ما اضافه میشدن. من به اونا تازه من اصول اولیه رو یاد میدادم، ولی اون سورس معلوم بود. حالا باید یه تغییراتی انجام میدادم، میرفتم توی این حرکته. یه موقعی هستش که هیچ چیزی نداری، فکر میکنی من باید یک چیز جدید خلق کنم. یعنی طراح باید همه چی رو زیر نظر بگیره. مثلا من تو مری پاپینز
یک صحنه بود، رویای بچه‌ها توی پارک بود. من اصلا نمیتونم اون رویا رو اجرا برم، چون برای که کاملا رقص باله کامل بود و هیچی. من اینا رو اصلا گذاشتم کنار، گفتم حالا من باید چی پیدا بکنم. اومدم از مینیاتور خودمون استفاده کردم، یعنی رقص مینیاتور رو اضافه کردم. یه صحنه‌ای که شاید خیلی من همیشه یادمه برای همه جذاب بود، من تمام 40 تا بچه‌هایی که داشتم و گذاشتم اون قابی که بالا سر اونا دوتا بازیگرمون مری و برت درست کردم. ایدهشو از توی دیدی تصویرای گل باز و بسته میشه فست موشن، من اومدم دستا رو اون گله در نظر گرفتم و 80 تا دستا شروع کردم باهاش گلای مختلف. این اتفاقا ناخودآگاه بعضی موقع تو ذهن آدم شکل میبنده و دلیلش هم اینه که تو در طول مسیر هر آنچه که میبینی درست باید ببینی. من همیشه به شاگردان میگم وقتی میخوای یه چیزی رو خلق کنی، اول باید چیزایی که خلق شده رو دقیق ببینی. این مهمترین چیزه که تو اگه درست ببینی درست متوجه میشی و درست میتونی به وجود بیاری. این به نظرم مهمترین چیزیه که یه طراح باید داشته باشه. خب من تو ذهنم الان 3 تا دسته‌بندی مختلف طبقه بندی شد. دونه دونه میخوام با هم بریم جلو. بله. ببینم تو هر کدوم چه مسیری رو داری پیش میری. دسته اول اینه که آزادی عمل کامل داری. تنها چیزی که داری یک موسیقیه که تو سرت داری میشنوی. دقیقا. و حالا میخوای این رو تبدیل کنی به یک سری حرکت هایی که با بدن داره اتفاق میفته. ممکنه کنارش صحنه رو هم در نظر بگیری. به من بگو وقتی داری تو این مدل کار کردن فعالیت میکنی، ذهنت درگیر پروژه این چینیه، دقیقاً داری چه چیزی رو تجربه میکنی؟ یه ضرب آهنگ میشنوی بام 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 که حالا هر کدوم از این بام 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 یه حرکتی رو تو بدن داره به تو میده، یا نه یک جنس دیگه‌ای هست، یک چیز دیگه‌ای هست؟ ببین چیزی که وقتی من موسیقی میشنوم همیشه برای طراحی یک کانسپت، یک کلمه لازمه، حتی اگر روایت نداشته باشه. من برای طراحی یک ترک موسیقی اول با سازنده یا کارگردان صحبت میکنم، ذهنیتشون رو میپرسم، میگم تو الان اینجا چی میبینی؟ هر آنچه که میبینه من از بین اونا 3 یا 4 کلمه پیدا میکنم، موسیقی رو با اونا گوش میدم. من اول حرکت طراحی نمی کنم. ببین من اول تصویر میبینم. وقتی موسیقی گوش میدم برعکس چه تصویری میبینی؟ تصویری که مختص به اون باشه. ببین تصویر یه آدمی که داره میرقصه؟ نه یک نقاشی تو ذهن من شکل میگیره. خب یه فریمی میاد قشنگ. و اینا حالا من میام اون نقاشیه رو میبینم، میگم آقا این کانسپت این موسیقی چیه؟ به من میگن مثلا ما میخوایم از نقطه A به نقطه B بریم. من وقتی موسیقی رو میبینم آخرین چیزی که من طراحی میکنم کوریوگرافی بدنه. من رویامو میبینم اون تو، منتها رویامو خودم میذارم میبینم. تصمیم میگیرم روی این موسیقی یک رویایی بر اساس گفته ها. مثلا به من میگن آب، میگن آتش، میگن عشق. من اونا رو تو این نقاشی که تو ذهنم میکشم باهاش میبینم. بعد به مرور زمان با چیکار میکنی؟ موزیک رو پلی میکنی؟ فقط چشتو میبندی، شروع میکنی تو ذهن تصویرسازی. و ببین نکته جالب اینه که من بعضی موقع پشت فرمون گوش میدم و یا حتی پشت موتور دارم میرم. این مثلا میرم میدوام صبح، وقتی میدوام موسیقی که میخوام کوریوگرافی کنم و میذارم توی گوشم و تو این دویدنه آدمایی که دور و برم میرن و انتخاب میکنم و میذارم توی رویام. خب من موقعی که دارم میرم گلا، درختا، یا مثلا یکی از صحنه‌هامو که طراحی کردم بر اساس یه درختیه که تو ورودی تالار وحدت یه طوفان شدیدی میومد و این طوفانه باعث شد که من اون درخته رو بذارم و تبدیلشون کنم به بچه‌هام و بچه‌هامو بر اساس اون طراحی کنم. این جوری من طراحی میکنم. من هیچ وقت اصلا دنبال چیز نمیرم بگم که خب آدمو باید چیکار کنن. اون اصلا این مدلی نمیبینی که باید ریز بشی من الان حرکت دستش باید این باشه. اون آخرین ورژنیه که من آدما رو میذارم. من اول میام نقاشی میکنم تو مغزم. اون صحنه‌ای که من میسازم صحنه‌ایه که
تو مغزم شکل گرفته و اون شکل یواش یواش میام پیدا میکنم اون شکل رو چجوری درست بکنم. خیلی جالبه که یه صحنه از من میخواستن، صحنه حمله سوارکارا بود که آدما باید بیان. ببین من انقدر تو این موسیقی اسبا رو زیبا میدیدم و حملشونو و هر موقع اراده میکردم اسبا اسلو میشدن، چون رویای خودمه دیگه. و حالا اومدم اینو میدیدم، بچه‌هامو چیدم، گفتم حالا شماها پاهاتون رو اینجوری کنید، تمپو میدادم سریع و انقدر صحنه جذاب شد این شکل از چیدمانه. و من هیچ وقت تو طراحیام دنبال این نبودم که بگم که خب حالا این آدمه مثلا پاشو دوتا این کارو بکنه یا دستشو اون کارو بکنه. اصلا از یه جای دیگه ای داری شروع میکنی دیگه، یعنی نمیای. نه متوجه شدم. پس الان میفهمم وقتی داری میگی که کورگرافر کاری که داره انجام میده دقیقا مشابه کاریه که کارگردان تئاتر، کارگردان سینما داره انجام میده. فرایند کاری خودت این مدلیه که اول شروع میکنی یک تصویری رو خلق کردن، یک موقعیتی رو توی ذهنت ساختن و بعد آدم‌ها، اشیا، اتفاقات رو بهش اضافه میکنی و بعد تازه حالا میای از یه تصویر مرده دکمه پلی رو میزنی، تحرک بهشون میدی، موزیک هم اضافه میشه اون چیزی که خروجی آخره. سوالی که برای من ایجاد میشه، پروژه هایی که برای بقیه انجام میدی بالاخره اونا هم طراح صحنه دارن، یه کارگردانی دارن که ممکنه یک تصویرسازی برای خودش داشته باشه. تو چطوری این تصویر بیرونی، تصویر اون آدم ها رو همجهت و همراستا میکنی با تصویر خودت؟ اتفاقا من یه تجربه‌ای که داشتم با یه کارگردانی، من رفتم کار بکنم برای اولین بار. این شروع کرد به دورخونی. من هر روز سر تمرینش بودم، طراح صحنه‌شو می‌خواستم، همه این کارا. بعد میگفت تو چی کار داری میکنی؟ گفتم برای چی؟ گفت من با طراحای دیگه کار میکنم، میرم باز خودشون کار میکنن و بعد میان پیش من میگن این صحنه‌های من. تو هم تمرین خودتو شروع نکردی، با طراح صحنه با همه اینا چرا انقدر درگیری؟ من واقعا این کارو میکنم، یعنی اون چیزی که اونا میخوانو اول میام شکلشو، یعنی من تا طراحی صحنه رو نبینم. ورودیاتو کامل میکنی که آره. آف نزنی به قول معروف، تو مسیر اونا پیش ببری. من حتی خیلی جالبه، سر سریال سلمان فارسی یه تیم تحقیقاتی دارن، یعنی یک تیم تحقیقاتی بزرگ دارن. من برای طراحی صحنه‌ام جلسه میذارم با اونا، میرم با تیم تحقیقاتی صحبت میکنم. یه ممکن رفرنس‌های تاریخی به تو بدن، بگم مثلا اون زمان این اتفاق، چون من هیچ ذهنیت بهت میده. اصلا من هیچ چیزی ندارم از اون دوره. یعنی مثلا یه قسمت بود رقص لخمی ها رو باید من درست میکردم، اسم قوم قبیله. بله. این اعراب لخمی کلا منقرض شدن و اصلا وجود خارجی ندارن، اما جنگجوی قهاری بودن. همه فرمانده های کشورهای مختلف فرزنداشون رو میفرستن اینجا دوره میبینن، تخصصشون مثلا نیزه بوده، هر اون چیزا رو من همه اینا رو میرم میبینم. و حتی خیلی جالبه که معماری جاهای مختلف رو رقص تأثیر داره. آدمای چادرنشین تو تمام دنیا یه سبکی دارن. ما اصلا خیلی جالبه که چون من حالا رقصای مختلف و کشورهای دیگر رو میبینم و تحقیق کردم، خیلی از حرکت‌های ما برای اونا وجود داره. یعنی تو رقص آفریقای جنوبی ما میتونیم رقص پای تربت جام پیدا بکنیم. یعنی پویا بوده رفته یا شباهت داشته؟ شباهت. ببینید آکن چیزی که به وجود میاد، همه ما بر اساس طراحی اون آینا و رقص ها از دست و پا استفاده میکردن. شما جنوب یا قسمت جنوب کشور ما رو در نظر بگیر، لب دریا، هر جای دنیا بری، اونایی که با ماهی سر و کار داشتن، تور مینداختن، یک رقصی شبیه رقص ما دارن. دقیقا. چون زندگی روزمره شونو تبدیل به رقص میکردن که خسته نشن. شغلشون تبدیل به رقص میشده. ما مثلا آره دقیقاً، ما همه اینا تو خیلی از جاهای چیز وجود. نه اصلا رقص قشنگ. یه لحظه بیایم فقط حرکت ها رو در نظر بگیری، اصلا رقص یک موسیقی بذاری. ببین تمام زندگی روزمره اصلا این مدلی بهش نگاه نکرده بودم. ببین من خیلی جالب، من چیزی که یهو هنگاور شدم توی پاریس، فستیوال رقصای محلی بود که ما هم رفته بودیم. من دیدم خدایی یه سری آدم اومدن شبیه درخت شدن، بهشون انگورای مصنوعی آویزون بود. بعد دخترها اومدن انگورا رو چیدن، بعد این پسرها تبدیل شدن میرفتن پایین رقص شراب. شغلشونو
ما اگه دقت بکنی شغلمون تو شمال، مگه ما شغلش اینا رقص محلیشون نیست؟ هر جا میری بعد یه جایی از اون جنگیدنه رقص کردن، زندگی روزمرهشون شده حرکت. و این داستانه به خاطر هم کوریوگرافی همین میشه. شما هر داستانی که به من میدی من کلامشو حذف میکنم، رفتارشو بولد میکنم. اون رفتاره با موسیقی و اضافه کردن احساسات تبدیل میشه به یک پرفورمنس. حالا هر طراحی از یک زاویه میبینه. توی دنیای بیرون از کشور ما به یک مرحله رسیدن که اون مرحله رو رد کردن، حالا دنبال خلق چیزای جدیدترن. حالا میان ساختارا رو میشکنن یا زمان میرن سمت نوآوری‌های جدید، یعنی به یک چیزایی میرسن که چون به تش رسیدن دیگه، حالا میان دوباره از این مد لباس میمونه. الان من یه چیزی متوجه شدم. پس تو مسیر خودت، فرآیند خودت، اول وقتی یه پروژه جدیدی باز میشه، اون صحنه ها رو، اون سکانس ها رو، حالا نمیدونم پرده های نمایش و هر چیزی رو شروع میکنی یک تصویری رو خلق کردن. بعد میری میگردی توی کتابخونه ذهنیت، اون رقص بلوچیه که مثلا دیدم، اون رقص لب آبه که دیدم، اونا رو شروع میکنی ورق زدن و بعد حالا میای دونه دونه میچینی، میگی که آها یه آدمه که این حرکت رو داره انجام میده. اینو درست متوجه شدم؟ آره، صرفاً از چیزایی که دارم هم نیست، ببین از خیلی چیزای معمولی تر. یعنی چی؟ یعنی اینکه ببین شما همیشه تو راه رفتن تو صحنه هم فکر میکنن که یه گروه باید هماهنگ با هم راه برن. دیدی پا رو راست میذارن، پا رو چپ میذارن، راست چپ، یه گروهی میان. میتونی فراتر از این بری. گفتم توی پارک وقتی آدما رو نگاه میکنی دارن یه گروهی راه میرن، با هم هماهنگ نیستن. ولی اگه زاویه دیدتو کلان‌تر کنی ممکنه یه هماهنگی از دورتر ببینی. ولی یه گروه اینجا یه حرکت رو براش میذاری، 5 نفر دارن میرن، یکی داره میدوه، یکی داره دراز نشست میره، یکی داره میپره. 0 و 100 نیستی که حتی بیای بگی که روی این پرده این کارو میکنم تمام. نه اصلا میای حتی دورم میشی ازش. اصلا چیزایی که باید الان تو دنیای مدرن داره اتفاق میفته، قرینه اصلا حذف شده. ببین چیزی که ما کلا داریم ازش فرار میکنیم توی طراحی، دیگه قرینه رو میذاریم، چون قرینه دیگه تموم شد دیگه. یک زمانی دوره‌ای که حالا من جوان‌تر بودم این بود که شما این طرف صحنه سنگینه، 2 نفر اضافه تره برو اونور. الان دنیا به مرحله رسیده شما 1 نفر میذاری یه طرف صحنه، 20 نفر میذاری یه جا و 3 نفر دارن تو صحنه راه میرن یا میدوئن. مهم رسوندن مفهومه. اصلا دنیا از این که بری دیگه، قبلا حرکت‌های خیلی طرف میومد مثلا 5 دور میچرخید، میرفت روی به هوا، حرکت‌های خاص میزد، همه اینا این دیگه تموم شد. الان مهم اینه که تو چجوری میتونی احساس رو تحریک کنی. چجوری تو میتونی احساس رو تحریک کنی؟ اتفاق تو لحظه به وجود میاد با اتود زدنهای مختلف. مثلا من الان توی یه نمایشی دارم یه کاریو میکنم، یه آیتم بسیار صحنه دراماتیک، کشته شدن ابرزن نمایشه، یک موسیقی بسیار جذاب و تاثیرگذاره و من قرار شد یک گروه دختر بیارم یه سری حرکت با اینا انجام بدم که تصویر بیارم. هر کاری میکردم به دلم نمیشست. چرا؟ احساس میکردم بار موسیقی رو داره له میکنه. به این نتیجه توجه اصلا میشد و میگرفت که جون موسیقی کم میشد. ببین من تو 3 دقیقه خب راهکاری چی بود؟ مغزم هی ردش میکرد. ببین هی میگفتم مثلا تو اون کارو بکن، تو اون کارو بکن، تا تکون میخوردن رد میکرد. الان میدونی چی کار کردم؟ 30 نفر توی صحنه فقط راه میرن، میان تبدیل میشن به یک تابلو و هر کسی که تو تمرین این صحنه رو دیده امکان نداشته اش نریزه. تمام احساس رو ریختم تو صورت رقصنده ها. حق ندارن دستشون رو تکون بدن. تابلو پرفورمنس میشه دیگه، میان فریز میشن. اصلا یک تابلو بسیار مینیمال، انگار این آدما دارن این موسیقیه رو ور میدارن اینجوری پرت میکنن تو صورت تماشاچی، نه از دستشون استفاده میکنن. اصلا حق ندارن پاهاشون هماهنگ باشه، یعنی هر کسی داره زندگی شخصیشو میکنه. به تماشاچی این فرصت رو دادم، هر کیو دوست داری انتخاب کن، نگاه کن. بعضی موقع من به عنوان کوریوگرافر باید بگم تو اینجا رو نگاه بکن، بعضی موقع آزارش باید بدم، بگم هر کیو دوست داری. 30 نفر دارن رو صحنه راه میرن،
هر کسی بر اساس احساس خودش، بر اساس ریتم خودش. ولی اون هارمونیه رو من چیدم که کی از کدوم مسیر بره و کی به این شکل نهایی برسه بدون هیچ رفتار اضافی. به این بعضی موقع‌ها میگن حرف نزدن بهتر از حرف زدنه. بعضی مواقع نیاز نیست تو کار بکنی. ما یه زمانایی نیاز بدنمون رو به رخ بکشیم، یه زمان نیازه که مفهوم نمایش رو بدیم دست تماشاچی. اون دردی که این نمایش داره ارائه میکنه، من فقط میخوام تماشاچی یه لحظه خودش رو جای تک تک اون آدم رو بذاره. توی رقص و حرکت، حتی توی به نظرم موسیقی، چیزای سخت هیچ وقت وایرال نمیشه. رقصایی که وایرال شده اگه دقت کنی بچه 5 ساله میتونه انجام بده. گانگام استایل مثلا. آره یک صحنه بسیار هرچی از دقیقاً هر چقدر توی کوریوگرافی، مگه اینکه حالا یه فستیوالی باشه، مسابقه باشه یا نیاز داشته باشی یه قدرت، وقتی بخوای یک صحنه تاثیرگذار بذاری که تماشاچی با خودش اونو ببره خونه، باید بیای سختی و ازش حذر کنی، احساسو ببری بالا. تماشاچی یه لحظه بگه من اینجا میتونم باشم، بیاد انگار خودشو از تو صندلی بیاره بذاره تو قاب اون آدمی که داره حرکت میکنه، با اون مسیر رو بره تا پایان نمایشه. این جزو اتفاقاییه که بعضی از کارا، من به نظرم پینا این کارو میکرد. ببین پینا یه چیزی که من اصلا با همه چی همین کار میکرد. الان من یه لحظه تمام تمرکزم روی بدن و آدمیزاد بود. اگه مثلا پینا رو مثال زدی، اون رقص معروفه، آره. اون صندلی اومد که حتی تو ممکنه یه شیئی رو بیاری، یک بازی رو از شیء بگیری، یک کنش واکنشی رو ایجاد کنی که خود اون بیاد اصلا احساسه رو چند سطح ببره بالاتر. من برام یه سوال ایجاد شد، چه پارامترهایی توی خلق احساسه برای توی که طراحی رقص داری انجام میدی وجود داره؟ یکیشو که میدونیم دیگه، یکیش موسیقی است، یکی هم خود بدن. دیگه چه پارامترهایی برای خلق احساس؟ داستان. به مهمترین داستانه. مثلا توی نمایش‌ها معضل طراحای حرکت اینه که همیشه قسمت حرکت میگه گروهی وارد میشون پس از انجام حرکات در صحنه توضیح صحنه داره و خارج میشون. گروهی با شمشیر میآین و میرون. تو تمام متنا الان اون دوستایی که من باهاشون کار میکنم، نویسنده ها، قشنگ توضیح میدن دیگه برام و میدونن که من قانع نمیشم. اصلا این اتفاق قبلا اینجوری بود دیگه، حرکت رو به عنوان این که خب یه سریالا بیان اینجا یه استراحتی هم بکنیم بریم اینجا. الان باید گروه حرکت متن نمایشی رو بگیره، ادامش بده، دوباره تحویل بده بره. این مسیر خیلی ما هنوز تو کشورمون این اتفاق جا نیفتاده که بازیگر ما حرکت بکنه، از بدنش استفاده زیاد بکنه. البته گروهایی هستن که دارن این کارو میکنن ها. منظورم از جا نیفتاده، تماشاچی هنوز به این مرحله از خواستن نرسیده. تماشاچی چی میخواد؟ ببین تماشاچی به مرور زمان این اتفاقا رو جذب میکنه. به مثلا خیلی جالب، من توی فرانسه رفته بودم، از مدرسه ابتدایی سبد خانوارشون بلیت تئاتره. یعنی بچه باید هفته یه بار بره یه تئاتر ببینه توسط مدرسه. یک بلیت رایگان به فرزند میدن، به همراه هر کی که خواست میره اون برات، ولی اون باید بلیت بخره. بچه رو آموزش میدن که تو باید بری تئاتر ببینی یا باید بری سینما. به مرور زمان آدما میخوان، آدمه میخواد، وقتی میخواد انتخاب میکنه چی ببین. بخشی از زندگی روزمرهش هستن. ما هنوز تئاتر بخشی از زندگی روزمرهمون نیست. دلیل این که سرعت پیشرفت تئاتر نسبت به جاهای دیگه کمتره، حالا نسبت به اروپا تقریبا، اینه که خواستار کمتری داره. یعنی آدما کمتر اینو میخوان دیگه. هر چیزی تو هر کشوری شما ببینی، ببین یه زمانی یه دیدی یه چیز مد میشه، برای اینکه آدمایی که اون خواسته رو دارن تعدادش زیاد میشه، تولیدش هم میره بالا. تو تولید انبوه خطا زیاده ولی خوبام زیاد کشف میشن. این مسیر
الان تو کشور ما در مورد حرکت خیلی طرفدار خاصی نداره. یعنی شما اگه یکای صرفاً حرکت بذاری قاعدتاً تماشاچیش خیلی خوب نیست. مردم عموم طرفدار کارایی که استار توش باشه و یا کارایی که طنز باشه، یعنی تئاتر آزاد. این دلیله یک کمی باعث میشه که ببین سرعت پیشرفته کمتر بشه تو این مقوله. اما میگم چیزی که الان داره اتفاق میفته و جذابه، حرکت دیگه مثل سابق نیست. یه زمانی حرکت میگفتن آقا میریم یه سری حرکت میکنیم و میریم، 5 تا صحنه حرکت داریم، 2 تا صحنه حرکت داریم. الان دیگه نه، کارگردانا از حرکت دارن استفاده بهینه‌تر میکنن. طراح حرکت داره ورود بهتری توی نمایش پیدا میکنه. همین که تماشاچی لذت میبره، هم مسیر و بعضی موقع دیگه دیالوگ خیلی خسته کننده میشه. اون دیالوگر رو کلامشو میگیرن به بدن میدن و این مسیر داره روز به روز بهتر میشه. به خاطر همین مهمترین بخش کوریوگرافی به نظر من داستانه. داستان میتونه یک کلمه باشه. پس شد موسیقی، بدن، داستان، دیگه چی؟ دیگه مهمترین نیست ساختن دیگه. کسی که اون اتفاقه رو از اینا استفاده میکنه. ببین اگه بخوای دیگه چه چیزایی اضافه میکنی؟ خیلی چیزا وجود داره ولی خب تو لحظه من مثلا باز دوباره حتی تو کارهای خودت دیدم، یکی از چیزایی که تو انتقال هم داستان هم احساس داره به من مخاطب کمک میکنه طراحی لباسه. اینا رو خودت داری تو ذهنت وقتی داری میسازی، تو به اون چیزا هم فکر میکنی یا باز میای ولش میکنی، میای میگی که تو اون کار تیمیه، اون فرآیند تیمیه ببرمش جلو؟ نه لباس ببین نیا کن، اون لباس و صحنه و اینا چیزایی که مرتبط به کل نمایش میشه، من از اونا بهره برداری میکنم، اونا رو میذارم تو قسمت کانسپت. ببین وقتی مفهومو به من میگن یه لول قبل‌تره. ببین تمام اون اتفاقا، هر آنچه که وجود داره اون میشه مسیر یک نمایش. به ما الان بخوایم یه کار تئاتری انجام بدیم، من به عنوان طراح حرکت وارد مجموعه میشم، نمایش و متن نویسنده نوشته از اول تا آخر و ما میایم اونو میخونیم تو جلسات چندین بار. اگه موسیقیش آماده باشه موسیقیاش هم به من میدن و من حالا میرم شروع میکنم جلسه گذاشتن. قبل از این که اصلا بخوایم راجع به صحنه فکر کنیم، من تازه میام میگم اینجا این صحنه حضورش اشتباهه یا اوکیه، یا میتونیم اینجا این صحنه رو اضافه کنیم. یعنی مثلا کارگردان اومده پیشنهاد داده، گفته که من برای این بخش ها رقص میخوام، تو ممکنه بری بیای بگی که نه به نظر من این بخش ها جواب میده. این کار رو من اصلا انجام میدم، یعنی باید این اتفاق بیفته. اون مسیر رو میریم، بعد تمام اینا تو همون داستان قرار میگیره. به من میگن کاراکترها چه لباسی دارن، یعنی طراح لباسشو میکنه میاره، ما اسکیس صحنه رو داریم، همه این اتفاقا هست. بر اساس اینا تازه موسیقی ها انتخاب میشه و وقتی انتخاب شد من شروع به طراحی میکنم. قبل از همه اینا وقتی داره این مسیر میره، من تمرینمو شروع کردم. منتها من تمرینمو چجوری شروع میکنم؟ میام مثلا امروز یه ایده میارم، میگم آقا این صحنه ما این اتفاقه رو داره، میرم بر اساس اون شروع میکنم به بچه‌ها حرکت دادن. حرکت‌هایی رو شروع میکنم تمرین کردن که تو ذهن من نزدیک باشه به مفهومه. بعد که موسیقی ساخته شد، اونایی که خوب بوده رو چیدمان میکنم میذارم روی موسیقی، اونایی که خوب نبود و حذف میکنم میرم. من تو کار اسفندیار 1 ماه طول کشید تا بتونم تورانیانو یک تصویری ازشون بسازم که زانوهاشون خم باشه، فکاشون رو بیارم جلو، دستاشون و فرمشون رو عوض بکنم که وقتی لشکر تورانیان میاد توی صحنه یک المانی توی بدنشون داشته باشه، منهای لباس و کلاه و اکسسواری که دستشون هست. چجوری رسیدی به اینکه فکشون اصلا بیاره؟ خیلی توت زدی. ببین بسیار توی آزمون و خطا حتی ممکنه چون من در بیاری. دقیقاً رفتم، چون من تو ذهنم باز همون تصویر بودش که هی مثلا مرور میکنی، نه میخونم لایبراریه. آره ببین میرم میخونم که این آدما چه خصوصیتی داشتن، چقدر وحشی بودن، چه جوری اینا زندگی میکردن، این خونخواریه. مثلا گیم آف ترونز رو دیدی؟ بله. دیدی آدماشو چه جوری شاخصه بهش میدن؟ شاخصه پیدا کردن به این نتیجه میرسی که اون آدمی که اون دوره زندگی میکرده اصلا چه جوری غذا میخورده. غذا خوردن چه راه دور بری. من همیشه توی کلاس ها مثال میزنم به بچه ها، میگم توی فامیلتون
میرین میشینین، هر کسی آره میگه خودشو آقا داره. این آدم، مثلا دایی من دندان پزشکه، یه دندان پزشک هیچ وقت غذا خوردن شبیه به مثلا، حالا فرق نه، اصلا شبیه یک مکانیک نیست، به خاطر ابزار دستشه. یه میوه فروش هیچ وقت شبیه یک کارمند زندگی نمیکنه. ما ابزارای کارمونه که نشون میده. شما الان تو نگاه بکنی تفکیک یک موزیسین با یک بازیگر خیلی ساده است. وقتی تو زندگی معمولی میری میشینی نگاهشون میکنی، بر اساس شغلمون ما بدنمون شکل میگیره. این خیلی توی کار من مهمه، یعنی باید تمام اینا رو در نظر بگیرم. یه نفر که مثلا من میخوام نشون بدم آهنگره، باید دنبال المان‌هایی برم که اون آهنگره ازش استفاده میکنه. پتکه مهمترین ساختار شخصیتی اون برای آدم. همین پس گفتی خیلی ساده تر، من به چیزای معمول ترم میشینم نگاه میکنم. دقیقاً این اتفاق است که خیلی ببین معمولیا حتی نشستن روی صندلی، یعنی آدما وقتی روی صندلی میشینن به واسطه شغلشون رو صندلی میشینن بدون اینکه خودشون بدونن. این چون من خیلی دقت میکنم راه رفتن آدما، ببین آدمایی که عجولن یه جور راه میرن، آدمایی که عجول نیستن یه جور راه میرن. نوع پا گذاشتن آدما اگه دقت بکن، یه سری زاویه پاشون اینجوریه، یه سری زاویه پاشون اینجوریه، دونه دونه. اونایی که مثلا زانوهاشون رو خم میکنن. تو صبح مثلا میری سر کار، شب میخوای برگردی خونه، آخر وقت نگاه میکنی آینه تو تنظیم میکنی، آینه که تکون نخورده، تو له شدی. ببین تو صبح اینجوری بودی، شب که نشستی نمیدونی، له شدی. نگاه میکنی آینه تو درست میکنی، هیچ چیزی تغییر نکرده، تو له شدی. یعنی این چیزای بسیار کوچولو کوچولو مختص به بدنه. خیلی جالبه. یعنی داری میگی که من نه تنها به داستان کلی خود اون پروژه نگاه میکنم، به تصویر ذهنی که تو ذهنم شکل گرفته، به موسیقی، به بک‌گراند خودم، انواع رقصایی که میشناسم، همه اینا هست، ولی باز میای میگی که من حالا میخوام بیام قصه اون دقیقاً رقصنده ها رو تعریف کنم و شروع میکنی برای اون دقیقاً یک سری چیزهای کوچیک از این دست که مثلا یه آینه مثلا درست کردن خودش یه ماجرایی میشه دیگه. حالا تو تصور کن اگه مثلا ما اون یه کاراکتر رو مثلا 30 تا کاراکتر داشته باشیم، همشون با هم یه آینه تنظیم کردن خودش چه حرکت جذاب و دیدنی و شگفت انگیزی میتونه باشه رو صحنه. یه صحنه ای از پینا فکر کنم دیدی که یک رقصنده مرد یه رقصنده زن هی میپره تو بغلش میندازه. آره میندازش رو زمین قلب میزنه. من یه کاری داشتم، یه صحنه بانک، یه سری آدم تو صف بانک وایساده بودن، 30-40 تا آدم دختر و پسر وایساده بودن. من به همه اینا یا کیف یا کتاب یه چیزی داده بودم، تو صف وایساده بودن. اینا هی این میافتاد نامنظم، این ور میداشت اون میافتاد، این اون ور میداشت، این اتفاق. یعنی یک ایده خودش تازه موسیقی هم داره ایجاد میکنه دیگه. این ایده ها به وجود میان. من همیشه میگم آقا اول شما برین ببینین، یاد بگیرین چه جوری یه نفر داره یه چیزی رو میسازه، خلق کردن رو یاد بگیرین. وقتی میبینین شما هم یاد میگیرین بسازین. نمیتونه آدم کسی وقتی ساختن رو نبینه که خودش بسازه. از این چیزا خیلی مهمه. هر چیز ساده رو در نظر بگیری. مثلا ما یه چیزی داریم به نام آفرینش. توی نمایشمون همه یک جنینی هن که میخوان رشد کنن. این جنینه رو آدما باید برن از زاویه مختلف ببینن. یکی میره این ریشه‌ای که میکارن فست موشن نشون میده، یکی واقعا یه بچه‌ای رو باید ببینه که داره چیز میکنه، یه نفر میتونه یه کاردستی که داره ساخته میشه رو فست موشن ببینه. این چیزاییه که توی کار ما خیلی مهمه. کار ما دیدنه. اول قبل از اینکه ساختن باشه باید هر چیزی رو که میبینی درست ببین. تو برای بچه‌هات وقتی میخوای باهاشون کار کنی فضا سازی ذهنی براشون ایجاد میکنی؟ چون الان یه توضیحی که دادی، خب ما این چیزا رو که روی صحنه نمیبینی. خب ولی انگار تو داری یه جورایی حتی تیم خودت رو هم کارگردانی میکنی، بهشون ذهنیت میدی. دقیقاً. که
وقتی حتی میخوان چیزی که تو طراحی کردی و پر از احساس خودشون نیان اپراتور باشن، مثل یه اپراتور فقط اداشو در بیارن، میخوای بذاری تو اون لحظه که زندگیش کنن. اصلا ببین میگم مثلا توی الیور تویست یه سری از بچه‌ها نقش قصابو داشتن، منم حرکتاشو طراحی کرده بودم ولی مجبورشون کردم، یعنی مجبور که نه، انقدر اینا رو به مرحله رسوندم که برن ببینن قصابا اصلا چی کار میکنن. تا تو قصاب نباشی که نمیتونی. حتی رقاصا هم این مدلی هن که توی نقش باید فرو برن. اصلا غیر از این نیست. یه موقعی هست تو میخوای توانمندی بدن تو برسونی، نیاز به مفهوم نداری. قراره یه ترک بذاری و بگی من این توانایی ها رو دارم که من خودم معتقدم اگه احساس توش نباشه شکست میخوره رقصنده. شما رقصنده های حرفه‌ای برنده شدنشون کشف احساسه. ما هیچ وقت با رقصیدن یه آدم لذت نمیبریم، با حسی که بهمون انتقال میده لذت میبریم. به خاطر همینه با تجربه ها همیشه جذاب ترن. چرا کسی میتونه سولیست باشه؟ برای اینکه میتونه اون انرژی رو پرتاب کنه و بیننده تحت تأثیر قرار. من سر 300 قبلی یه تیکه سولو داشتم. خب خیلی بزرگ بود صحنه و من گفتم آقا من به راحتی این صحنه رو میرم، نمیذارم کسی چش از آن برگرده. اصلا به حرکت کردن نیاز نیست، به انرژی است. آدمی که تجربه پیدا میکنه یاد میگیره چجوری انرژیشو پرتاب کنه. حتی بازیگرایی که سلبریتی میشن، استار میشن، این که اون چجوری دیالوگ میگه تحت تاثیر قرار نمیده ما رو. بار معنایی و حسی که پشت اون دیالوگ است ما رو آزار میده و جذب میشیم. این چیزاییه که من به بچه‌هام میگم که توی این رقص و کوریوگرافی ازش استفاده کنن. نوازنده خیلی ها هستن ویولون خوب میزنن بسان، ولی یک نفر هست وقتی ویولون میزنه ما آزار میبینیم و میبینی آزار خوبه، یعنی اصلا دیوانه میشیم. اون به خاطر سازه نیست، اون حسیه که پشتش داره وقتی میزنه، میتونه به سازه انتقال بده. حس مهمترین عنصریه که تو به وجود آوردن یه چیزی بلد باشی. باید اون حسه رو انقدر بهش غلبه بکنی و بتونی اونو انقدر درونی بشه، انقدر سوارش بتونی بکنی روی کار و حتی کسی که داره اجرا میکنه رو ببری توی یه نقطه‌ای قرار بدی که بتونه انتقال بده که خروجیه بشه بهترین حالت ممکنش. این میشه جایی که تو داری از هیچی چیزی رو خلق میکنی. دست دوم جایی بود که اقتباس داشت شکل میگرفت. مثلا الیور تویست یا مری پاپینزی که مثال زدی، اینا کارهایی بودش که اجرا شده بود و شما میخواستید برید بازسازی مجدد کنید، نسخه فارسیش رو نسخه ایرانیش رو تولید کنید. این بخش که سر جاش هست. درسته. تو حالا ممکنه برخوردت از این جنس باشه که حتی یه چیزی هم که تولید شده من میخوام بیام ورژن خودم بکنم. با اینش کار ندارم. تو این فرایند چه کار داری میکنی وقتی میخوای بری اقتباسه رو انجام بدی؟ این میدونی سخت در اقتباس کردن از خود ایده پردازی. بله، به خاطر اینکه مخاطب همیشه یک چیزی رو برای مقایسه کردن داره. و یه چیزی که ببین وقتی تو خلق میکنی خودت یک خطی رو میگیری و اون خط رو شروع میکنی رفتن بالا. وقتی اقتباس رو داری انجام میدی یه جاهاییشو به عنوان سازنده اصلا سلیقت نیست، قدرت حذفم به خودت میدی. آره، و نه که اون بعد قشنگ سلیقه است. من مثلا کلا هنر سلیقه‌ایه، یعنی اصلا هیچ وقت تو نمیتونی بگی وا اون خوبه یا اون بده. هنر فقط فکر کنم متخصصین اون رشته میتونن اگه بی‌طرف قضاوت بکنن راجع به اون اثر صحبت بکنن. چون مثلا ما یه بازیگری رو دوست داریم، هر جوری بازی کنه ما دوستش داریم. ما اصلا دیگه به بازیه نگاه نمی‌کنیم، بازیگره رو دوست داریم. تو هنر عموماً اینجوریه دیگه. ولی تو اون موقع که تو میخوای تغییر بدی، حالا منها این که ما الان یه جاهایی وجود داره که اصلا نمیتونیم یه صحنه‌ای رو انجام بدیم، به نظره تو بازبینی قطعاً معضلات خودشو داره، شرایط بیرونی که وجود داره. مثلا چی؟ خب یه سری از رقص‌ها رو ما نمیتونیم رو صحنه ببریم دیگه. مثلا دخترها ما نمیتونیم. مثلا توی الیور تویست یکی از صحنه‌هایی که ما داشتیم یه کافه‌ای بود. تو این کافه دخترها پذیرایی میکردن
توی فیلم اصلی و ایناش همه میرقصیدن و میومدن و خب اصلا این چنین صحنه‌ای تو نمیتونی توی ایران نه فیلمشو نشون بدی نه تئاترشو انجام بدی. مصیبتی که من داشتم اینه که باید چیکار میکردم. تو فکر کن این همه دختر من جای مختلف نشوندم و شروع کردن اینا دامناشونو با ریتم تکون دادن. این تکون دادن دامنه یک هارمونی به وجود آورد. سینک بودن با هم. آره بعد سینک بودن خیلی جالبه که من قشنگ یادمه که داشتم میرفتم سمت خونه بهم زنگ زد محمد رضا کوهستانی دراماتورژ کار بود و احمد سلیمانی گفت علی کجایی؟ گفتم مثلا فردوسی رو رد کردم. گفت یه دور بزن بیاد همین حافظ روبرو کار. رفتم اونجا از سفارت فکر کنم حالا دقیق یادم نیست هلند بود یا یه جای دیگه یه سری اومده بودن رودکی. آره اومده بودن رودکی که کار الیور تویست رو ببینن. دنبال من میگشتن میگم ما اومدیم ببینیم که این صحنه‌ها رو چجوری تو ایران مجوز گرفتین که اجرا بشه. بعد حالا من رفتم اونجا بهم گفتن ما موندیم چجوری به ذهن تو رسیده که اینو به این حالت ببری. چجوری به ذهنت رسید؟ ببین واقعا بازم هم آزمون و خطایی که داشتی در موردش میگفتی. محدودیت واقعا خلاقیت میاره. واقعا محدودیت خلاقیت میاره. حالا شده خودت عمدن توی سری محدودیت‌های بیشتری قرار بدی؟ من یک بلایی همیشه سر خودم میارم. من تو کارام مثلا 10 نفر از بچه‌های رقصنده میبرم. بقیه رو آدمایی که تا حالا نرقصیدن میبرم. نوازیگر میبری؟ بله. نارقصنده باید بگید. آره. میگه چی ازشون میکشی بیرون؟ واقعا بزرگترین لطفو به من میکنه. چون حرکت‌های رقصو که بلد نیستن، تکنیکا رو که بلد نیستن، تمرین و بدن و فیزیکا رو که ندارن. من به خاطر همین هیچ وقت کارام شبیه هم نیست. با یه گروهی کار میکنم. وقتی تو رقصنده‌هاتو داشته باشی بر اساس اونا طراحی میکنی میری. ذهنت هم یه مشقی بهت میده چون عموما طراحا وقتی طراحی میکنن همیشه اون رقصنده هایی که اصلا تکثیر خودشونه. خودشو میذاره جای اون همه رو میرم و اینا بعد فردا میاد میگه برین هیچکی نمیتونه بره مجبور میشه بره از اول. من حالا یه تیم قوی دارم به راحتی کارهای فورس ماژورم و هر کدوم سر جاشون میذارم فردا میرم با یه بار گفتن اونا خودشون میسازن. اصلا کارهای بزرگ من آدمایی رو میارم که نمیتونم به اونا هیچ حرکتی بگم. نقض منو به چالش میکشن. بزرگترین تیمی که لید کردی چند نفر بوده؟ سر بی‌نوایان فکر کنم نزدیک 100 تا بودن. چند تاشون بازیگر یا رقصنده بودن؟ کدوم. 0. هیچ کدوم. حتی دستیارم تو اون کار نداشتم. بابا سر کل بازی. آره. اصلا نشدنیه. من واقعا چون داشتی تو صحبت اولیت میگفتی توی خارج از ایران ما مثلا صنعت دیگه دنس کمپانی داریم، رقصندهایی که ممکنه 30 سال کنار هم دارن میرقصن. بعد داری الان میگی که مثلا برای یه پروژه من میرم 100 نفر آدمی که نه همدیگه رو میشناسن نه رقصو میشناسن. چیکار داری میکنی؟ چرا؟ ببین کار سخته رو چرا انتخاب کردی؟ من واقعیتش بعضی مواقع انتخاب نیست، یعنی تو یک مسیری قرار میگیری. من خب کلن از ابتدای کار تنها کسی هم که مسیر زندگیم اصلا این مسیر رو من انتخاب نکردم. من تو این مسیر افتادم دارم میرم جلو. اینجوری بهت بگم. یعنی چی؟ یعنی من اصلا این که وارد این هیت شدم من انتخاب نکردم. رقاص مگه نبودی؟ من تو زندگیم نمیدونستم تئاتر چی هست. داری در مورد که چند سالگی حرف میزنی؟ من سال 75 اولین ورودم به چند سال 16 17 سالت بوده؟ 18 بود. آره 18 سالم. من اصلا نمیدونستم تئاتر چیه. اصلا تئاتر نمیدونستم چیه. حرکت و رقص و ولش کن که اصلا تو ایران مثلا رقصم بوده و اینا اصلا نمیدونستم اینا رو. که به صورت اتفاقی من رفیقم اومد چیز کرد با آقای رجبپور کار میکرد منو برداشت برد گفتش یه نفر نیست میای بریم اینجا رفته ولی تو نگو کار نکردی. ما تو پارکینگ خونمون خودش سر تمرین بود. خودش سر تمرین بود. بعد یه نفر رفته بود. بعد این گفته بود آقا من یه رفیق دارم میارم. اومد شب به ما 4 تا حرکت هم یاد داد. گفت اینا رو فردا بریم اونجا تو بگو کار کرد. ما رفتیم اونجا یه 2-3 هفته تمرین کردیم. بعد 2-3 هفته فکر کنم یه هفته مونده قبل از اجرا. منم خب بچه‌ایه که کلا تو هر چیزی 0 و 100م. یا نمیرم یا برم باید تشو در بیارم. 100 تو گذاشتی. آره تمرینا رو انجام دادم. یه هفته قبل از اجرای اصلی این داداش رفیقم که الانم کار میکنه محسن گودرزی فوت کرد. تصادف کرد. این بنده خدا نتونست بیاد. از نقشه اصلی بود. بعد دیگه گفتن همون کسی که برده بودت سر پروژه؟ نه. یکی از دوستایی که
بعد دیگه گفت کی میتونه بره آقای رجبپور؟ من گفتم من میتونم برم. و بعد فکر کنم اومدن دست منو گرفتن و دوستم گفت تو رو قرآن تو نرفتی تا حالا سالن رو ندیدی؟ ما رفتیم 2-3 تا صحنه رو انجام دادیم. کار دومم من شدم جز 5 نفر اصلی. کار سومم انقدر خوب شدن منو گذاشتن کنار وایسم فقط که تنبیه شم. خب شرم بودم، شر شیطون. آقا کل تمرینات منو یه نیزم یه چوب دادن دستم، گفتن تو باید ما نیزه وایسی. یعنی تو با این روی کرد که خودت ورودت به صنعت تئاتر و رقص خیلی اتفاقی و به عنوان مثلا یک کسی که انتخاب کرده باشی نبوده و به عنوان یک هنرور مثلا ورود کردی، برای همین قفل ذهنت باز نسبت به استفاده کردن از هنرور. ببین من کار خب چی داشتی؟ ببین چون مثلا توی رقص تو بدنت رو باید بشناسی، سینک بودن رو باید بلد باشی، باید ریتمو بفهمی، استقامت بالا داشته باشی، قدرت فیزیکی بالا داشته باشی. اینا رو تو قبلش داشتی تو وجود خودت؟ ببین که وقتی فرصتش پیش اومد خروجی ازش کشیدی یا نه؟ ببین اصلا واسه همین میگم دیگه، الان این سومین اتفاق و ادامهشو بگم خودت هنگاور میشی. منی که با نیزه وایساده بودم اونجا، نقش اصلیمون 3 روز قبل از اجرا مجبور شد بره آلمان و من شدم نقش اصلی اون کار. پس این مسیر رو من بدون اینکه بخوام بازیگر دیگه ای نبود تو بچه‌هایی که بودن؟ چرا تو رو انتخاب کردن؟ من همه بهتر بودم. آها تست گرفتن. آره. دیده چرا بهتر بودی؟ میدونی؟ یادت میاد؟ آره تمرین کرده بودی؟ همه بیشتر تلاش میکردی. خب ببین وقتی که تو خواستن من از همشون بیشتر بود. ببین نمیشه که تو که مثلا 10 تا نقشو که تمرین نکردی بگی من همه تمرین کردم. تو نقش خودت رو تمرین کرده بودی. نقشم این بود که با نیزه وایسم دیگه. خب همون نقش خودت رو تمرین کردی. نه همین الانم اصلا این ویژگی رو من دارم. الان کوریوگرافی میکنم توی کار، مثلا الان 57 نفر سر این پروژه 300 هستن. 57 نفر رو میدونم هر کی داره چی کار میکنه، چون خودت طراحی کردی. حتی کسی دیگه من با یه بار دیدن همه حرکت‌ها میاد تو ذهنم. انقدر این توانمندی برای من جذابه. یعنی یه ویژگی شخصی داشتی از بچگی، از نوجوانی، یا اینکه به وجود اومده در من. همین چی میگم؟ فقط تو رقص اینطوری؟ آره من هیچ اسمی یادم نمیمون. من امکان نداره اسم آدما رو بتونم یاد بگیرم. من متن حفظ میکنم، متن رو کامل میگم، هر جای اسمو نمیتونم بگم. یعنی در مورد یعنی این اتفاقا مغز من در مورد حرکت همه چی رو سریع دسته‌بندی میکنه و میبره میذاره جایی که لازمه. در مورد حرکت این اتفاق واقعا برام افتاد، ولی چیزای دیگه خیلی برام اهمیتی نداره. یعنی من هیچ وقت نمیدونم آدم‌ها چی لباس میپوشن، آدم‌ها چه جوری هم، ولی در مورد هر حرکتی که هر کسی انجام میده امکان نداره فراموش بکنم. تو بچگی تو مدرسه تو کارهای مثلا از این جنس این مدلی بودی که مثلا گروه تئاتر برن، یا مثلا اون بچه شره کلاس بودی که ادای معلما رو نه. ببین من تنها چیزی که یادم خیلی بولد بود، من رقص مایکل جکسون اومد تریلرش، رقص مردگان. آره بعد یه ویدیو بود اون موقع. آره موزیک ویدیوش بود دیگه. VHS هممون داییم داشت می آورد خونه مام بزرگم جمعه ها، به مرچه نسلی هم من می آورد خونه مام بزرگم. فکر کنم من مایکل جکسون رو یه بار اونجا دیدم، بعد دیگه با خودم رفتم تو خونه تیپ مایکل جکسون می زدم دنبال این کلاها، رقص مایکل جکسون. خیلی علاقه من به این اتفاق بودم از بچگی. حالا صرفاً خیلی عاشق مایکل جکسون بودم که فکر کنم هم نسل من هم نسل کلاً. آره. هنوزم که هنوز بگی کیو دوست داری جز مایکل جکسون فکر کنم کلام دیگه برامون وجود نداره. آره این اتفاقه میگم یک سری چیزا رو توی مسیر قرار گرفتم. این که من مجبور شدم با بچهای کار نابلد کار بکنم این بود که ما یه زمانی با استادمون کار میکردیم، مثلا ایکس گروه کار بهش میخورد ما میرفتیم با اون کار میکردیم، ایگرگ به من کار میخورد بچه‌ها. یه تعدادی کارهای من زیاد شد، منو بایکوت کردن، هیچکی با هم کار نکرد و من یه کاری و قرارداد بسته بودم هیچکی نبود. به عنوان رقصنده دیگه
من طراحی مثلا طراحی به عنوان طراحی مثلا رفیقامون دیگه اون موقع که چیزو ببین الانم مثلا تیم من بچه‌هام هستن دیگه، گروه اوکی میکنه مرسی، مثلا به من میگن که ما یه جا بهمون پیشنهاد کار داد یا خودم معرفی میکنم، مثلا میارم سر کار میرن. ما هم اینجوری بود، هر کدوممون یه نفر بهمون یه کار پیشنهاد میداد بعد بقیه تیم میرفتیم. یه زمانی من خیلی یهو کار زیاد بهم خورد، بچه‌ها دیگه با من کار نکردن، حالا به هر دلیلی من مجبور شدم برم 10-15 تا آدم بیارم از همین جنس نابلد. آره، و مثلا یکی پسر خالش آورده بود، یکی همسایه‌شون آورده بود، 3 نفر بودن که کار حرکت میکردن. به من هر آنچه که به اینا میگفتم نمیتونستن انجام بدن، هر چی میگفتم، یعنی تمام چیزایی که از استادم یاد گرفته بودم به اینا میگفتم نمیشد. گفتم ولش کن، تو بیا این کار ساده رو انجام بده، شما 4 تا اون کار رو انجام بدین. ببین وقتی کار اجرا رفت همه اومده بودن میگفتن ما با یک پدیده جدید مواجه شدیم. هرگی ساز خودشو میزد. ببین هارمونی درست بود، درست چیده بودم، یعنی اون استفاده رو درست انجام، ولی با یک سری حرکت‌های ساده و یک سری چیدمان‌هایی که منو مجبور کرد که وقتی بار حرکتی کمه و اینا نمیتونه از بدنشون استفاده کنن، من بار چیدمانیمو زیاد کردم. مسیرایی که میرفتن، این همین فیلمایی که جدید الان وجود داره، الان موقع باز فیلم‌ها خیلی تعدادش کمتر بود. اینی که دارم بهت میگم برای سال 1387 بود. سال 1387 این اولین کاری بود که من با این ورژن انجام دادم. وقتی انقدر سر و صدا کرد یه جرقه‌ای تو ذهن من ایجاد شد، من کارم دیده شد چون شبیه بقیه کار نکردم و بعد از اون رفتم دنبال این چالشه که هی چی کار بکنم مجبور شم مثل کار قبلی کار نکنم. قبل این 87 که داری میگیم کار اقتباسی انجام داده بودی؟ نه اون ببین من اصلا اون موقع بیشتر چون میخوام میدونی چی تو ذهنمه، چون وقتی در مورد اقتباس صحبت کردیم گفتی من حتی میام یه بخش‌هایی و زیر سوال میبرم. آره. میگم کی گفته این قسمت باید این حرکت باشه، این مدلی باشه، این اجرا باشه. میخوام ببینم وقتی که تو خودت امضای خودتو به قول معروف پیدا کردی تو 87 به بعد رسیدی به این که دست ببری توی کارهای بقیه یا نه قبلش هم مثلا کار اقتباسی کرده بودی و اونجا هم حذف و اضافه میکردی؟ نه من اولین باری که کار اقتباسی کردم سال 96 بود سر الیور تویست. تا قبلش داستان همه چی اوریجینال، همه چیزایی بود که میرفتیم. اونجا اولین بار بود. اتفاقا ما قرارمون بر این بود که بر اساس داستان کاملا وفادار باشیم. منتها از یه جایی به بعد من دیدم خب من این وفاداری نمیتونی مال خودت کنی. نه اصلا میگم خب این که ممنوعه، پس اینو که نمیتونم انجام بدم. آها محدودیت‌ها باعث شدش که حتی خب الان من از اینجا بیام اینو بذارم، بعد یه سری حرکت‌ها اونا میزدن، من به یه سری خواننده باید میگفتم مثلا برو رو هوا پاتو بیار بالا اینجوری، بعد اون بنده خودم من میزدم. اولورم یادم بازیگرای معروف سینمایی برداشته دارن، نوید و یادم آورده بودن، هوتن شکیبا. آره اونا هم که فکر نکنم مثلا تمرین خاصی برای بدن و رقص و اینا تجربه کرده باشه. هوتن ببین بی‌نظیر، هوتن شکیبا. حالا نوید نقشش اصلا حرکت نداشت. نه دیگه یه آدم ترسناک یادم بود. اون آدم بده خوبه. هم بده بود، هم بدمن بود، هم خوب بود. ببین روایت داستانیش، جذابیت داستان الیور تویست این بود که همه خوبن، ساختار زندگی شکلشون رو تغییر میده. یعنی بیل گیتس داستان ما اگه با یک خانواده درست حیاتش رو ادامه میداد میتونست تبدیل به یک آدم موفق و بهتری باشه دیگه. شرایط زندگی تو اون زیر زمین و همراهی با اون دوزا تبدیلش کرده بود به یک آدمی که حالا فاگین داستانه ما از بیل گیتس یه دونه از اون یک آدم بسیار ناتویی در آورده بود. ولی میگم تو اون موقعیت من مجبور شدم این اقتباسات رو عوض کنم دیگه. این خیلی سخت بود. یا بعد رفتیم توی بینوایان، اصلا ساختار بینوایان تو دنیا با ساختاری که ما توی ایران رفتیم کاملا متفاوت بود. یعنی اصلا اونا رقصی نداشتن، یک اپرایی بود که خونده میشد و بعد واقعا خب خیلی سخته که ما بخوایم اورجینال اونا رو بتونیم بیاریم. اصلا ما سالنشو نداریم، اصلا سالن که هیچی، دنس کمپانی ها رو نداریم. مثلا همین بینوایان، خب بینوایان رو از لوید وبر
موزیکشو کار کرده بود دیگه. بعد ورژن مثلا ترانه سراهاش هم 2 فرانسوی بودن، آدمای سمبالا، و الان نزدیک 40 ساله داره رو صحنه میره. من یادم یه مستندی در موردش دیده بودم، مکینتاش تعریف کرد که یک بازه زمانی چند ساله 3 دنس کمپانی مختلف، 3 گروه مختلف تو خود لندن اینو رو اجرا داشتن میبردن. اصلا کدوم نمایش ایرانی تو میتونی با این ذهنیت که 3 گروه مختلف میان خودشون ورژن خودشون رو اقتباس کنن؟ اونا اینجوریه. نه اصلا ببین توی دنیا کارهای عظیم این شکلی کلا توی این سالن اجرا میشه. مثلا تو در نظر بگیر توی فرانسه الیور تویس اجرا میره، اون بازیگر کوچیکه که داره بازی میکنه رشد میکنه تو این گروه، میره نقشه با پدر خودشو بازی میکنه و بعد بازنشست میشه میره. یعنی این مسیر رو یک کاری ممکنه 20 سال اجرا بره و آدم‌ها ما توی ایران مثلا یک کاری 100 تا اجرا بره جایزه میدش میده. مثلا میگم وای، مثلا الان فکر کنم نمایش هیدن داره اجرا میره، فکر کنم به 300 تا اجرا. یه کار تئاتر جذابه ولی بیگ پروداکشن نیست. مثلا در نظر بینوایان یا الیور تویی، بینوایان 600 تا آدم می اومدن رو صحنه، گروه موسیقی و گروه کور 150 نفره و یک وضعیتی بود اون تعدادی که دارن میان روی صحنه. حالا یه چیز جالبی وجود داره، چند تا ورژن مختلف هم داره دیگه. آره مثلا توی سالگرد 10 سالگیش یه برنامه بود مال 1995، آخرش که تموم میشه گروه‌های مختلف دنیا رو میارن، ژانوارژانای زبون‌های مختلف رو میارن، یه قطعه رو با هم اینا 7-8 نفره شروع میکنن خوندن. انگلیسی داره میخونه، یهویی سویچ میشه، اون یکی ژاپنی ادامه میده، اون یکی ترکی ادامه میده، اون یکی اسپانیش ادامه میده. بعد تو اصلا شگفت زده میشی که موزیک یک چیزه، زبان داره عوض میشه، پرفورمنس داره عوض میشه، ولی حس تو تغییر نمیکنه. بعد اومدن توی پرفورمنس 25 سالگی که یه اجرای فوق‌العاده‌ای هم بودش روی اوتو لندن برده بودن، گروه‌های های اسکول میوزیکالی که توی دبیرستان بینوایان رو صحنه برداشته بودن برده بودن میان تو صحنه. اصلا هم شگفت زده میشه که سطح کاری چجوریه، سطح انرژی اصلا چجوریه، گایدلاین ها چجوریه که همه اینا تو کشورهای مختلف، تو بازه های سنی مختلف، به زبون های مختلف این فضا رو دارن که بتونن استاندارد پیش ببرن. دقیقاً. خودتو فکر میکنی علتش چیه؟ یه اشاره‌ای کردی، گفتی که مثلا توی خارج از ایران چون همه کارها رو تجربه کردن، شده روتین شده، میان از یه سطحی بالاتر میرن دیگه، خلاقیت رو تبدیل به نوآوری میکنن. ما هم خب اوکی داریم میگیم ما یه محدودیت هایی داریم، یک فضاهای بسته‌ای رو داریم، میتونم بپذیرم، اوکی هم باهاش، ولی ما نمیتونیم تو این بستر لول اپ کنیم، نمیتونیم بریم یک سری کارهای جدیدی بکنیم. الان تو نگاه بکنی مثلا مثال سادهش تو ایران دیدی چقدر موتور اومده، موتورهای بزرگ اومده، اصلا انواع اقسام موتورسیکلتا دیدی، چه میدونم دنده‌ای بدون دنده، اسکوتر برقی، تقاضاش زیاد شده. الان 3-4 سال تقاضا زیاد شده. یه زمانی مثلا کسی موتور سوار میشد میگفتن اصلا اینا مثلا پول ندارن، الان مثلا موتور اومده که از ماشینا هم گرونتره. بله. تقاضا وقتی زیاد بشه نوآوری زیاد میشه توی هر مسئله‌ای که باشه. به ما الان نگاه بکنی اینستامو همه اینفلوئنسر دارن میشن چون تقاضاش زیاده، مردم دنبال میکنن. ما هنوز اگه بری یه جا بگی طراح حرکتی باید توضیح بدی که طراح حرکت چیه. یعنی میگی مثلا عموم جامعه نمیدونن، حتی عموم جامعه خیلی ها نمیدونن. یعنی عموم جامعه بعضا اصلا نمیدونن که حرکت چی هست توی تئاتر. خیلی ها که اصلا تئاتر ندیدن، یعنی اصلا فلسفه تئاتر جزء آپشنایی که مثلا آدما مثلا میگن تئاتر
نه تئاتر رو که ما نمیبینیم. یعنی این من مواجه شدم با آدما که اصلا طرف تئاتر دیدن و میگه نه ما که تئاتر نمیبینیم. میگم کی میبینه؟ میگه تئاتریا میبینن. این به خاطر اون چیزیه که مثلا داشت میگفتی تو فرانسه بچه رو از بچگی عادت دارن میدن با فضاهای مختلف، با کارهای مختلف، نتیجهش این میشه که تقاضای انقدر بالا میره، طرف دنبال نوآوری است، دنبال اینه که یه چیز جدیدی رو بیاره که اونو بتونه بدزده. رقابت بالاه. فهمیدم الان فهمیدم. رقابت انقدر بالاه، تو باید یک چیز جدیدی رو کنی تا مخاطبو بتونی از کارهای دیگه، گروههای دیگه، نمایشهای دیگه بدزدی بیاری سمت خودت. دقیقاً این اتفاق الان توی کشور ما خیلی وجود نداره، چون نه رقابتی وجود داره، نه تعدد کار وجود داره، نه مخاطب عامی وجود داره. تو قراره رشد کنی، بری به یه مرحله برسی، میگم مگه اینکه هدفت خودت باشی، خودت دوست داشته باشی تغییر تو کار خودت به وجود بیاری، که این خیلی کم رنگ توی مسیری که ما داریم میریم. مگه چند نفر میخوان این کارو بکنن؟ الان شما نگاه بکنی توی کلاس‌ها طرف میاد، میگم خب تو میخوای در آینده چی کاره بشی؟ میگه بازیگر میخوام بشم. میگم چه بازیگر؟ میگه میخوام بازیگر معروف شم، میخوام بشم نوید محمدزاده. هیچ کس نمیاد بگه من میخوام گیر مور خفن بشم. هیچکی نمیخواد بیاد بگه من کارگردانی خیلی از بازیگری خفن تره. بله. چیزی که دارن میبینن و دوست دارن. آدمو دوست دارن بازیگر بشن که تو چش باشن. ببین مثلا من به عنوان طراح حرکت اصلا شغلمو نصفیا نمیدونن. درسته تو فضای سینما و تئاتر اکثریت میشناسن و میدونن، ولی برای آدما مهم اینه که کی بیشتر میشناسه. این میدونی تقاضا مهمه دیگه. به خاطر الان شما کلاس بازیگری بزن، بگو آقا بیاین اینجا 6 ماه مثلا میشین استار، همه میتونن ثبت نام میکنن. بعد مثلا من میان ازم میپرسن، میگن اونجا گفته ما 6 ماه استار میشیم. میگم مگه میشه؟ اصلا بازیگرایی که دیده شدن واقعا بک‌گراندشون رو هیچکی ندیده. من سال 96 اولین باری بود که همه اسممو شنیدن، ولی 75 اولین باری بود که رفتم رو صحنه. این میزان بک‌گراند رو کسی ندیده که. متوجه. برای این پس گفتی یه جایی به بعد رفتن سمت اینکه ستاره ها رو بیارن تو تئاتر. آره. الان شما چون به واسطه حضور اونها قصدشون این بود که آدمای بیشتری رو درگیر تئاتر کنن. خیلیا مخالف این اتفاقا. من اتفاقا مخالفتی ندارم، خیلی هم استقبال میکنم. ما اول باید یک راهی پیدا بکنیم مردم رو بکشیم به سمت تئاتر. بعد که مردم تئاتری شدن، حالا بیایم ورژن‌های متفاوت‌تری هم بهشون نشون بدیم. چرا بازیگر سینمایی معروف اصلا نوید محمدزاده؟ خب نوید محمدزاده همه فکر می‌کنن سینماییه، ولی تئاتری حرفه‌ای بوده نوید محمدزاده. بله من خودم اول اونجا دیدم. آره. بهرام افشاری، خب اون موقع که بهرام افشاری تئاتر کار میکرد، یک نفر تئاتری که مثل بقیه تئاتری که تازه وارد شدن سختیاشو کشیده. خیلی از بازیگرای ما اصلا آدم فراموش میکنه اینا رو. الان مثلا یه نفر بهرام، رفتن دنبال سلبریتی، نه با بهرام افشاری دیگه خود تئاتر معروف شده، درسته رفته الان تو سینما، اما چه اشکالی داره بهرام افشاری بیاد کار بکنه؟ منیم که کنارشم دارم کار میکنم. بذار مردم بیان تئاتر ببینن. بعد به اون مرحله میرسه بین تئاتر خوب و بد تشخیص میدن که این تئاتر خوبه، بریم حالا اینو ببینیم، اون بعد اونو نبینیم. چرا باید محدود بکنیم؟ ما تئاتریم دیگه. من خودم جزو کساییم که دو قشر تئاترم، ولی اگه اون آدمه بیاد، آقا اون آدمه میاد، خب باشه. بعضی موقع مثلا میگن اگه مثلا فلان استار بیاد کل دستمزد رو میدن به اون. خب اون بازیگر جونش برندشو میاره دیگه. اصلا اون بازیگر میاد، آدما میان انقدر بلیط میخرن. خب آره آفرین. اون میان بلیط میخرن، پول بلیطا رو بهش میدن، نمیاد کسی بلیط نمیخره. فرقی نکرد که. این یه کاری بیاد طرف دیده بشه بهتره، یا مثلا کلا 50,000 50,000 چیه بابا؟ میگم مثلا من اجرایی رو من دارم میبینم، بندگان خدا 3 ماه 4 ماه دارن تمرین میکنن، گروه 10 نفره 20 نفره کلا میخواد بیاد 20 شب بره سالن و مثلا 50 تا 100 تا بلیط بفروشه در بهترین حالت، یعنی 2000 تا مخاطب داشته باشه. و این تجربه ها من به نظرم تجربه جذابیه. این اتفاق میفته تو کشور ما. ببین زمان بره، ما حرکت خود تئاتریام یه زمانی باهاش زاویه داشتن، الان دیگه تئاتریا دارن استقبال میکنن.
ما یه زمانی کار میکردم مثلا در طول سال 2 تا کار بود که توش حرکت بود. همین الان که دارم اینجا باهات صحبت میکنم تالار وحدت یه دونه، سانس مثلا 6.5 میره توش حرکت، 9 میره حرکت، گالیله تاچر حرکت، توی سعدآباد 2 تا کار توش حرکته. بعد به خدمت خودم پروژه سینمایی ها و سریال ها اینا رو هم لحاظ نمی‌کنی، داری اجرا زنده ها رو تازه میگی. همین فقط تئاتر. خود من الان 300 از چند روز دیگه شروع میشه. الان وقتی داره تئاتر اجرا میره تو میتونی بالغ بر 15 تا کار رو ببینی که توش حرکت. اینا باید بیان. من به نظرم باید بشه 100 تا کار که همش توش حرکت باشه. چه انقدر اصلا مهم نیست. حتی کسایی هم که کاربلد نیستن باید بیان طراحی کنن. این داستانی که میگن آقا فقط تو باید طراحی کن، اصلا باید اینا ریختش دور. همه باید بیان. اول باید حرکت بولد بشه. فراگیر که شد خود آدم خوبا اینجوری میان بالا. آدمایی هم که خوب نیستن میرن بیرون. ما الان چرا این همه بازیگر داریم؟ چون بازیگری خوبه. الان حرکت هم تو این مرحله و ما به این اتفاق میرسیم. تو نسل جوان من آدمایی رو دارم میبینم که اصلا نخبند و یواش یواش دارن میان بالا. من خوشحالم که ببین توی این نسل من خیلی جنگیدم سر یه چیزایی که اصلا اسم طراح حرکت رو نمیزدن. یعنی چی؟ یعنی قبلا مثلا طراح حرکت آخه آدمای شناخته شده آره داشتیم. منتها تو بری اونا چی میزدن مثلا؟ نه میزدن طراح حرکت، منتها مثلا ته بروشور یه کوچولو میزدن. اون جوری که آره. فهمیدم ارزش قائل نمیشدن. آره. 90% پروژه برای اون بود. ولی چون ببین استادایی که من داشتم خیلی آدمای جذاب و مأخوذ به حیایی بودن. یعنی میگفت کارمو دارم میکنم، نمیرفت به جنگه، ولی این جنگه رو من انجام میدم. یعنی این دعوا وجود داشتش که خب الان دیگه البته دعوا رو کردم و اینا که دیگه اصلا نیازی ندارم بابت. مثلا خیلی جواب میگم حالا اسم هم نزدی دیگه اشکالی نداره. الان تو این مرحله دارم سیر میکنم، ولی بابت این هم دوره‌ای من خیلی می جنگیدن. الان بچه‌ها میان وقتی میرن کار میکنن تقریبا دیگه همه درکی از این دارن که حرکت چیه. حالا البته معدود گروهایی هستن که به مرور هی تو میری با ارائه کار و جذاب کردنش و بهینه کردنش دیده میشی و این حساب کتابه تغییر خواهد کرد و مطمئنم من، یعنی یکی از آرزوام اینه که یه روزی این اتفاق جذابتر باشه. یعنی شما دیگه به عنوان یک آدم عادی هم بدونی که خب گروه حرکت هم عین گیریم، عین لباس، عین بازی، جزوی از یک نمایشه. خیلی هم دور نیست. یعنی الان دیگه جایزه شو که اوکی شده دیگه، جایزه میدن توی جشنواره و فجر تئاتر میگن. آره امسال من خودم جزو داوراش بودم. آره. نمیدونستم. آره نه خیلی، یعنی انجمن، بچهای انجمن حالا صنف دارید مگه؟ آره اصلا نمیدونی چه کارها که کردن بچه‌ها. آره خیلی بچه‌ای هستن. آره حالا ما قدیمی‌ها بودیم. من فکر می‌کردم تو صنف تئاتر باید باشی. نه انجمن داریم، اسمش هم گذاشتن نمایشگران حرکت. یعنی حتی پشتش همون دنسر نوشتن ها. بعد یه نکته بهت بگم، ما با اون کارتمون تو پاریس رایگان رفتیم برج ایفل و موزه لوور رو دیدیم. چه جاله. یعنی نه کارتمون تو خارج از کشور اعتبار داره. از ایران اعتبارش بیشتره. نه واقعا این خیلی باحاله که ما مثلا خیلی جاهایی که رفتیم تو خارج از کشور واقعا فکر نمی‌کردن که توی ایران انقدر پیشرفته شده باشه. الان که خیلی گروهای خیلی پرفورمنس رفته بودید یا کار دیگه ای؟ ببین من هم پرفورمنس رفتم. یه کاری که من رقص‌های محلیمونو تو یه سری از کشورها میریم هم اجرا میکنیم هم من درس میدم. یعنی ورکشاپ برش. آره ورکشاپ. مثلا یه دفعه که الان داشتی میگفتی تو خارج از کشور، من یک مدرسه دعوت شدم. وقتی وارد مدرسه شدم اینا از موقعی که میرن تا قبل از دانشگاه همه اونجان. راجع مدرسه اصلا ابعاد اینا نمیتونم توضیح بدم چون فکر کنم اونا تو کاخ داشتن درس میخوندن. ما اون سالونی که اونا تمرین تئاتر میکردن آره یه چیزی تو مایه مثلا حالا فکر کنم مثلا تالار وحدت بدون چیز بود. بعد فکر کنم رفتم اونجا، حالا با بچه‌ها رفتیم اونا، ما قرار بود اونا حرکت اینه رقصای محلی و آیینای ایرانی رو یاد بدیم. اونا اومدن آیتمای خودشون رو برای ما اجرا کردن. ویژه برای ما راجع به زلزله بم اجرا رفتن. آماده داشتن یعنی؟ نه برای ما آماده کردن. چقدر من زمان داشتن؟ خب ببین دعوتایی که خارج از کشور میشه مثلا 6 ماه قبل اینا بهمون رفرنس میدن، تاریخ همه چی. خیلی
حساب کتاب شده و رفتم اونجا، بعد بهشون تمرین کردیم و آموزش دادیم و بعد یه اجرای کوچولو هم خودشون مثلا رفتن بر اساس موزیکش چی بود؟ موسیقی محلی کشور خودمون. آره گروه نوازنده داشتیم. من یه دفعه توی اسپانیا یه شهری دارم به نام استانسا، از کشورهای مختلف گروه‌های رقص‌های محلی میان نمایش فولکلور انجام میدن، بعد مردم هم میان اونجا آموزش میبینن، طیف‌های مختلف. بعد ما تایم‌های مختلف میرفتیم، مثلا یه روز صبح میرفتیم مثلا بچه‌های 9 سال تا 13 سال 1 ساعت بهشون یه چیزی یاد میدادیم، بعد از اون اجرا خودمونم کلاس‌های مختلف میرفتیم، یعنی مثلا هر جا چیز بود ما میرفتیم کلاس‌های همدیگه کشورهای دیگه بود. یه دفعه اومدن به من گفتن که با مسئول حالا گروه موسیقی گفتن فقط شما برین برای ساوند چک. گفتیم اجرا نداریم، ما ورکشاپ داریم. گفت بله بریم ساوند چک. دیگه گروه موسیقی رفت و بعد من رفتم با دستیارام گفتم که چقدرم تماشاچی داریم، امجدیه رو در نظر بگیر. دور تا دور آدم نشسته. گفتم چقدر تماشاچی؟ گفت نه اینا شاگرداتونن. این 15,000 نفر آدم پاشو دود اومده و برای ورکشاپ. ببین سر پوشیده بود، یه چیزی حدود مثلا فکر کنم 600 تاشون اومدن پایین، بقیه اون با آره انقدر جذاب بود. ببین من با بچه‌ها از همین که تو آدم معمولی پاشه بیاد ورکشاپ رقص محلی مثلا ایرانی تو اسپانیا خیلی چیز عجیبیه. نه خیلی باحال بود. بعد تایم بود که مثلا از کشورهای دیگه هم بودن دیگه، مکزیک و روسیه و گروه‌های دیگه هم میومد. خیلی جالبه، چه کامیونیتی باحالی دور هم جمع شدن. و این عموما توی دنیا این اتفاق وجود داره دیگه، مثلا کارناوال میذارن و اینا. برای همین تو مثلا توی پرفورمنس‌های غیر ایرانی پارامترهای مختلف از جاهای مختلف دنیا رو داری می‌بینی. آره. بخاطر اینکه یک رفت و برگشت و یک ارتباط بزرگتری وجود داره. دقیقاً. آره این اتفاق خیلی جذابه. خب ببین ما الان مثلا تو خود ایران هم خیلی تنوع زیادی داریم، قوم‌ها و قبیله‌های زیاد داریم، منطقه‌های مختلف داشتیم، آداب و رسوم‌های مختلف داشتیم. چرا این تنوع رو ما توی خود داخلمون نمی‌بینی؟ ببین میدونی تنوع چیه؟ فرق من چیزی که تو کشورمون دیدم با خارج از ایران، ما خیلی خودمون رو همش محدود میکنیم. یعنی من خیلی از این رقصنده ها رو دیدم مثلا طرف میگه دستمون باید اینجوری باشه تو آذری به فرض، حالا مثلا این دسته اینجوری بشه، نه این چرا اینجوری شده؟ میگم خب بابا دست دیگه وفادار بمونیم. آره به این میزان وفاداری نوآوری نمیاره. شما اگه دقت بکنی ما وفاداریم به پیکان. اگه پیکان جز ایران هر کشوری دیگه ای بود الان بهت میگفتم پیکان داشت با لامبورگینی رقابت میکرد. این وفاداری ما به هر چیزی، یعنی مثلا در نظر بگیر نه اونا مثلا لباس پوشیدن، طرف اگه مثلا کت شلوار میپوشه وفادار تا آخر عمرش کت شلوار بپوشه. مثلا اگه بگی شلوار جین، نه من واقعا باید شلوار جین بپوشم، چه تیشرت بپوشم، چه اتفاقی میفته؟ خب تنوع بده دیگه، شاید اون بیشتر بهت میاد. این مقوله تو رقص من خیلی دیدم تو ایران، دلیل اینکه مثلا میان میگن آقا این رقصه از اینجا میره اونجا، مثلا استاد آقای ایکس اینو درست کرده، خب استاد آقای ایکس که بهش نازل نشده که، بر اساس یه ساختاری ساخته، تو نفر دوم باش اون ساختار رو خورد کن. کتاب وحی نیامده به حد حتما دست اینطوری باشه، زاویه‌اش اینطوری باشه. میگم یعنی این اتفاق خیلی تو موقعیت‌ها، نه حتی داریم میگه وفاداری زیاد به گذشته خودش ممکنه ترمز بشه برای خلاقیت. قطعاً میشه. ببین به خاطر من اصلا سعی میکنم، من یه زمانی رقصای محلی ایران خب بلد بودم، حتی میرفتم اونور درس میدادم. ما یه اصلی داریم که باید بهش وفادار باشیم، ولی یک نفر باید بیاد یه تغییراتی بده، یک جذابیت بصری به وجود بیاره. یعنی من به عنوان یه تهرانی یه کردی برقصم میدونم که مثل یه کرد نمیرقصم چون اون تو خونشه، ولی این اجازه رو دارم که این کار رو انجام بدم دیگه. به نظرم خیلی جذاب تره ما بریم اگه یک کشور مثلا اسپانیا، من اگه به عنوان یه ایرانی برم اسپانیایی برقصم، اونا میدونن که من مثل اونا نمیرقصم، ولی لذتی که میبرن مثلا من میگم واو چقدر جذابه. همون کرده اگه یه دونه خارجی آلمانی یا انگلیسی بیاد یه کردی غلطاً برقصه خیلی استقبال میکنه، ولی نسبت به یه آدمی که ترک زبانه، یه شمالی یا یه ایرانی گارد داره. می‌بینی اون ارقه جذابه، ولی میتونی تغییر بدی، خودتون هستن.
یه سری از این نوآوری‌ها، خلاقیت‌ها یه جایی باید از بین بره دیگه. ببین تئاتر یه زمانی توی فرانسه بالای کلاسیک بود، یه سری اومدن رقصای هیپ هاپ و اینا رو میرقصیدن. کلاسیکا حتی سالوناشون رو اجاره نمیدادن اینا تمرین کن، یعنی میگفتن رقص فقط بالای کلاسیک. اینا اصلا کفره در این حد. اینا زیرزمینی میرفتن میرقصیدن، بعد جوین شدن با چند تا از اینا، حتی فیلماش هم ساختن. بعد اینا میرن یواشکی با هم دیگه تو زیرزمینا و پشت بونا مثلا رقصه رو تلفیق میکنن که بعد بالای مدرن به وجود اومد. اختراع شده دیگه، یه نفر اومده چیز ساخته، یکی دیگه میاد یه چیز دیگه میسازه. هم راستایی که پویاییه باید باشه با گروه‌های مختلف، دسته‌های که اصلا مختلف، چیزای جدید به وجود بیاد. این که ما یه کمی برحذر میکنیم و نگرانی داریم، این اتفاقی کمی درد سرسازه. این بسته بودنه باعث این شده که بیشتر از این که روی رقصه مثلا فولکلور کار کنین، رقصه محلی ایرانی کار کنن گروه‌های حرکت، نگاه میکنم به اتفاقات بیرونی. آره ببین من خودم میگم دنبال این نیست سردرد برای خودش ایجاد کنه. آره مثلا به جای اینکه از این چیز غنی که وجود داره استفاده کنه مجبوره. دقیقاً. من اصلا نمیگم حق دارن یا ندارن، من قضاوت نمیکنم، ولی این که تو همیشه نگران اینی که اگه این کارو بکنم یه نفر میاد بهم میگه که آقا این اصلش این نیست، میگه آقا این عطا به لغاش بخشیده شود، ما بریم دنبال کار خودمون. واقعا این اتفاق چیزیه که درد سرسازه دیگه. من الان یه صحنه توی کار درست کردم بر اساس موسیقی این کیست که سماعه. من اومدم کلا چرخو تو این صحنه نذاشتم. 3 دقیقه و نیم یک دونم چرخ توش وجود نداره. شما برای کسی بگی سما، میگی سما یعنی چرخیدن دیگه. سما یعنی تکرار. شما هر آنچه که تکرار کنی تو زوایای مختلف میشه سما. حالا من اومدم چرخ نمیذارم. این چی میگم؟ این میشه نوآوری، خلق یک چیز جدید. میدید یه چرخ میزنی، اونم از جورجیو فیده گرفتم، رفتارها و حرکت‌های مختلف تکرار شونده‌ای داره، یه موومانایی ساخته که اون آیتما رو من رفتم چک کردم، برای خودم یه ساختاری درست کردم، بر اساس اون ساختار اومدم کوریوگرافی کردم. بریم سراغ اون دسته سوم که در موردش حرف نزدیم. دسته اول کاری بود که سفارش بیرونی موسیقی براش کارگردان وجود داره، میاد تو روش کار میکنی. دسته دوم اقتباس است که تو یه رفرنس و یه منبعی هم داری که ممکنه بری اونم هی نگاه کنی، بالا پایین کنی، آزمون خطا کنی، به نظرت برسه اصلا اینجا به درد نمیخوره، تغییرش بدی، عوضش کنی، حالا با توجه به محدودیتایی که وجود داره. دسته سوم مثلا من نمیدونم تو همچین پروژه‌ای داری خودت یا نه. 0 خودت قراری رستارت بزنی. داری همچین پروژه‌ای؟ یه سری میدونی برنامه‌هایی اتفاق میفته، به من زنگ میزنن میگن آقا مثلا ما یه ایونت داریم، مثلا یه برنامه داریم، یه مثلا جشنواره بزرگ داشتی، همه اینا هیچ چیزی هم نداریم، اونو چیکار میکنی؟ اونو من باید برم کلن تحقیق بکنم در مورد تمام اتفاقایی که اونجا میفته. مگر تو خودت بخوای یه پرفورمنسی رو خلق کنی، تولید کنی، چیکار میکنی؟ نه موزیکی داری؟ اول داستانشو تو ذهنم میسازم، حتی هیچی نداشته باشم. از کجا ایده های اون داستان شکل میگیره؟ جرقه ها کجا میاد؟ ببین همیشه یک کلمه نیاز دارم. ببین همونی که گفتی کلمه ایو از کارگردان میگیرم اینا، حالا خودت این دفعه انتخاب میکنی؟ به مثلا من میگم که گردو بفرض، تا گردو نباشه من نمیتونم حول محور گردو چیزی بسازم. میدونی چی میگم؟ یعنی اینکه تو میتونی بگی آقا من قرار یک برنامه رو اجرا بکنم، اگه موسیقی نداشته باشی، هیچ چیزی که نداشته باشی، مهمترین نقطه روایته. ببین بدن من در هر حالت، هر موقع بخوام، هر حرکتی رو که بخوام میتونم بداهه انجام بدم. این بداهه انجام دادنه بدون موسیقی اتفاق میفته، به سرعت خودم رو تبدیل به یک کاراکتر میکنم. موسیقیش هم ذهنت میسازه، یعنی انقدر خود شروع میکنه تو مغزت به مرور زمان ریتم ساخته میشه، اون حرکت ها رو میدی، ولی تا زمانی که بهش مفهوم ندی معنی نمیده. مفهومم میدی چون دنبال اون ایجاد حسه دیگه،
با مفهومه میخوای حس رو دقیقاً. انتقال بدی. ببین ساده ترینش اینه که مثلا میگم یعنی میتونیم بگیم ذهن تو این مدلی کار میکنه که قصه گویی داره خودش ناخودآگاه، همه چی رو میاد خورد میکنه. دقیقاً. ببین نه تنها ذهن من فکر کنم ذهن تمام کسایی که یه چیزی رو خلق میکنن یک چیزی تو ذهنشون هی روایت میکنه براشون. میدونی چی میگم؟ چون اگه تو داستان نداشته باشی که چیزی نمیتونی بسازی. ذهن ناخودآگاه من همیشه اینجوریه که هر چیزی که میبینه براش یه گذشته میذاره و یه آینده. من فکر میکنم به مرور زمان مغز یاد میگیره. مایچه یه جوری شکل میگیره که داستانه رو براش بساز. تمرین دادی دیگه. دقیقاً. دیگه دنبال این نیستی که بخوای بری فکر کنی. برای همین ذهنت آماده است. برای همین یه ایده رد میشه سریع توی 20 دقیقه بالا خودت یه مسیر جدیدی شکل میگیره و گفته میشه. کوزی کورنرت چیه؟ خبر داری؟ خودت میدونی؟ چون الان داشتی میگفتی من حتی ممکنه توی سالن تئاتر توی تمرین در لحظه بتونم یه ایده جدید و یه داستان جدیدی رو تولید کنم. آره. کوزی کورنرت چیه؟ چه موقعی خلاق ترین حالت ممکنه خودتی؟ ببین همین الان که دارم با تو صحبت میکنم یه تصویری تو ذهنم اومده. اگه بخوام اینجا یه نمایش اجرا بکنم اون محیط پشت سر تو بهترین سالن تئاتریه که من میتونم توش کار بکنم. چی تو سرت الان برامون شرح بده؟ آره تو لحظه دست من رو بگی ببر تو سرت. تمام بازیگرایی که توی این صحنه از اون اتاق وارد میشن، از شومینه میان پایین و از اینجا میان دور تا دور ما و فضای جادویی اینجا درست میکنن یا تعویض لباس برای ما اتفاق به وجود میارن. این لوستره میره بالا، سقف باز میشه و شروع میشه برف ریختن و فضای اینجا رو زمستون میکنه. تو این فضای زمستون میکروفون‌ها هم پایه پیدا میکنه و یک کنسرت بسیار جذابی شکل میگیره. به راحتی این تک تک این آدم‌ها رو من میبینم. یعنی تو ذهنت اینقدر پره از اتفاقات مختلفه لازم نداری کوزی کورنر داشته باشی، همیشه کوزی کورنرته. برای همین میگی که دارم توی پیاده روی 2 صبحم آدم میبینم، آدمه رو بخشی از یه پرفورمنس دارم میبینم، دائم داری شیطنت میکنی، بازیگوشی میکنی. آره و بهترین ایده هایی که لازم دارم و شبا تحویلم میده. کی؟ ذهنت؟ مغزم شبا. ببین من هر موقع که توی طراحی یه صحنه به گیر میخورم خب قفل میکنی؟ و دیگه نمیتونم انجام بدم، چیکار میکنی؟ کاملا ذهنمو پاک میکنم، اصلا فضاشو میشکنم و اون روزمو میرم دنبال عشق و حال و بازی و یعنی در اوج فشار. من اینجوری بوده که یه صحنه گیر کرده بودم، ساعت 5 تمرین داشتیم تا 9، ساعت 6 و ربع عصبی شدم، تمرین رو تعطیل کردم، در فشار کاری عجله هم داشتیم، مثلا کارگران دیوونه شده بود، در نمی اومد. گفتم که ولش کن، تعطیل. اومدم خونه، کولمو برداشتم تا استخر، عشق و حالمو کردم، با بچه‌ها شام رفتیم بیرون، بزن برقص همه اینا. بعد اومدم خونه، ایرپادم گذاشتم، اون موسیقی رو پلی کردم، خوابیدم. صبح طراحی آماده. تو خواب یعنی شک گرفته بود؟ هر موقع کم بیارم راه نجاتم اینه. هر موقع پس ذهن قفل میکنه تو شروع میکنی فاصله گرفتن از کاری که میخواستی انجام بدی. بعد بهش میگم و واقعا این کارو کردم و 3 تا صحنه خارق العاده‌مو اینجوری ساختم. تو این گفتگو تقریبا 2 ساعته‌ای که داشتیم اول از همه در مورد این صحبت کردیم که چرا کوریوگرافی رو به جای طراحی رقص اسمش رو گذاشتن طراحی حرکت‌های نمایشی. متوجه شدیم که به خاطر ممنوعیت و اون دافعه‌ای که حول محور رقص وجود داشت، تئاتریا مجبور شدن این گزینه رو بذارن روی میز تا یک سری آدم‌هایی که اگر میگفتن رقصندن یا طراح رقصن ممنوع کار میشدن بتونن بیان به بازی. در مورد این صحبت کردیم که انواع پروژه‌ای که توی کوریوگرافر سمتت میاد به چه صورته. متوجه شدیم 3 دسته کلی وجود داره. دسته اول کارهاییه که یک کارگردان و آهنگسازی، یک مسیری و یک نویسنده‌ای
یک تیمی کنار هم یک مسیر رو پیش بردند و تو رو میانن ورود میدن بهش، واردش میکنن تا بتونی برای یک بخش‌هایی یک خلقی داشته باشی. ایدئال برای خود تیم بود که توی پروژه‌های اینچنینی از نقطه شروع وارد پیش تولید بشی. چرا؟ چون میتونی ایده هایی رو بدی به آهنگساز، ایده هایی رو بدی به طراح صحنه، طراح لباس، خود کارگردان، نویسنده، که همه چی چفتر و بهتر باشه. دسته دوم از پروژه هایی بود اقتباس از یک چیزی که خلق شده بود که توی اونها تو یه نیم نگاهی هم به منبع اصلی کار داشتی و همینطور به محدودیت ها هم فکر میکردی. یک جاهایی حالا میمدی حذف و اضافه میکردی، ورژن خودت رو میبردی جلو. و یه بخش دیگه هم داشتیم که کاملا 0 تا 100 ماجرا برای خودت بود که یک ایده‌ای بگیری، از یک جایی استارت بزنی، یک موضوعی قلقلکت بده. حالا فرایند شخصی خودت به عنوان یک کوریوگرافر چی بود؟ میخوایم بریم در موردش گپ بزنیم. به عنوان یک کوریوگرافر وقتی پروژه‌ای شکل میگیره از هر جنس اینها، یک کیورد هایی و یک کانسپت هایی رو انتخاب میکنی و بعد شروع میکنی تو ذهنت تصویر سازی کردن. نه تصویر موزون و پر از حرکت و رقص. به قول خودت من شروع میکنم مثل یه نقاش ثبت کردنش، کشیدنش. نه. موسیقیه و اون کیورد ها به تو کمک میکنه تا اون تصویر رو خلق کنی. اگر موسیقی نباشه، اون فضا باعث میشه توی ذهن تو یک ملودی شکل بگیره، یک ریتمی ساخته بشه. این که ساخته شد، تو میای شروع میکنی کنجکاوی کردن، ماجراجویی کردن. تو ذهن خودت یک سری المان‌هایی رو آوردن. این المان‌ها رو داری بر چه اساسی میاری؟ بر اساس داستانی که داره تعریف میشه، بر اساس قصه‌ای که داره روایت میشه. چون میگی که اگر حرکتی قراره بیاد توی پروژه، اگر رقصی قراره بهش اضافه بشه، باید کمک کنه به پیشبرد داستان. و این داستان رو نمیای صرفاً از لحاظ روایی بسنجی. میگی که آقا این داستان قراره یک حسی رو به مخاطب انتقال بده، قراره اونو تحت تاثیر قرار بده، قراره لحاظ حسی یک کاری با اون بکنه، بخندونش، به فکر وادارش کنه، گریهش رو در بیاره، شوکش کنه. این حس ها رو شروع می‌کنی در خدمت داستان ساختن. حالا یک جایی توی مثالای خودت داشتی میگفتی ممکن من برم سمت تکثیر، یک چیزی رو بیام 1 نفر رو 20 نفر بکنم، همه با هم سینکرونایز یک کاری رو انجام میدن. یک جایی ممکنه در یک شلوغی هر کسی یک کاری رو برای خودش بکنه، چون ذهنیت تو اینه که من قراره یک تابلویی رو خلق کنم که آدم‌های مختلف با پرفورمنس‌های مختلف یک حس کلی رو با هم بسازن، انتقال بدن، یک هارمونی رو درشون ایجاد کنم تا بتونن یک حسی رو به مخاطب انتقال بدن. شیطنت کردیم، بازیگوشی کردیم، ببینیم که از کجا ایده ها سراغت میاد، چجوری تو ذهنت شکل میگیرن. متوجه شدیم که ذهن قصه‌گو تو انقدر بازیگوش و فعاله که حتی همینجا تو استودیو کوزی کورنر که نشستیم، ذهنت میره سمت این که یک صحنه تئاتری ببینه. به قول خودت از شومینه آدما میان، از پله‌های اونور که تو قاب نیست یه سری آدم دیگه میاد، سقف باز میشه، برف میاد، فلان اتفاق میفته. ذهنت همیشه آماده است، همیشه بازیگوشه. علت این که ذهنت همیشه این بازیو داره، متوجه شدیم یه تمرینیه که تو خودت داری، حتی با بچه‌ها و تیمت رو هم این کار رو انجام میدی، اونها هم به این وام داری. اونم اینه که به عنوان یک آدم ناظر خوبی هستی و شکارچی بهتری هستی. همیشه داری نگاه میکنی برای اینکه الهام بگیری. مثال زدی، گفتی که صبح که میرم میدوام، آدم‌ها رو که میبینم شروع میکنم قصه ساختن در مورد اونها
که ذهنم همیشه آماده باشه. از کوچکترین حرکات الهام میگیرم برای اینکه اینها رو تبدیل کنم به حرکت‌های رقص، تبدیل کنم به حرکت‌های نمایشی. وقتی داری مثلا یک آهنگر رو میبینی، وقتی داری یک قصاب رو میبینی، خودت رو میذاری جای اون، ابزارا رو دستت میگیری. وقتی داره پتک میاد، میتونه پتک حذف بشه، ولی این حرکت یک تصویر ذهنی رو ترجمه میکنه، خلق میکنه تو ذهن مخاطب. در مورد این صحبت کردیم که علت این که توی فضای ایران خیلی کارهای نوآورانه و جسورانه‌ای توی حوزه نمایش، حرکت نمایشی و رقص انجام نمیشه چیه؟ متوجه شدیم علتش اینه که اول از همه ما مخاطب کلانی نداریم. یک قشر خاص دنبال کننده خود تئاترن، صحنه تئاترن، دنبال کننده حرکت‌های نمایشی هن. تو صحبتات اشاره داشتی که خود محدودیت هایی که وجود داره خیلی جا راهگشا شده برای اینکه تو رو خلاق‌تر کنه. در مورد این صحبت کردیم که اگر تو فضا قرار بگیرن آدم‌ها، حالا مثالی که زدی مثلا فرانسه بود، یا حتی یه سهمیه‌ای وجود داره برای خانواده‌ها که بچه‌هاشون رو به صورت رایگان ببرن تئاترهای مختلف رو ببینن، اجرای موسیقی مختلف ببینن، توی فضاهای مختلف بودن. میتونه کمک کنه که مخاطبی پرورش پیدا کنه، ذهنش بازتر بشه و به واسطه اون درخواست بره بالاتر، رقابت شکل بگیره، نوآوری و خلاقیت‌های بیشتری توی عرصه مثلا رقص و حرکت‌های نمایشی ما بتونیم شاهدش باشیم. در مورد این صحبت کردی که اتفاقات بین‌المللی کمک میکنه برای اینکه باز دوباره یک کوریوگرافر، یک رقاص خلاق‌تر بشه. خاطره رو تعریف کردی از یک ایونتی تو اسپانیا که گفتی گروه‌های مختلف از همه جای دنیا دور هم جمع شده بودن و ما نه تنها برای چند صد نفر، چند هزار نفر کارگاه رقص فولکلور ایرانی اجرا کردیم که خودمون حتی رفتیم توی فضاهای مختلف، کارگاه‌های گروه‌های دیگر هم شرکت کردیم و این تصویر و این به قول معروف کتابخونه بصری و تکنیکی که خودمون رو باهاش مواجه کردیم کمک کرد که بهمون اضافه بشه، ذهن تو پربارتر بشه، بعداً بتونی ازش استفاده کنی. به نظر چیزی از قلم افتاده که بخوای یادآوری کنی بهمون؟ این چیزهایی بود که توی این گفتگو تقریباً 2 ساعته من برای خودم یاد گرفتم و اندوخته خودم کردم. ببین یه چیزی که شاید در مورد حالا رقص وجود داره، یک هنریه که تو وجود همه هست. یعنی بچه کوچیک و هر بچه‌ای شما تست کن، موسیقی براش بذار، ناخودآگاه شروع میکنه رقصیدن و دست زدن. این همون داستان الیور تویست هست که نشون میده یه بچه اگه تو یک خانواده متمول اشرافی یا یک خانواده مثلا خوب غیر دزد با دوستای خوب، حالا اصلا ثروتمند نه، این مسیرش تغییر میکنه در قبال بچه‌ای که میره وارد محیط بدی میشه. توش استثنا بوده که ولی عمومیت رو دارم میگم. ما یه کمی در مورد حرکت و رقص به مرور زمان معنیش یه کمی فرق کرده برامون. تو خیلی از جاهای دنیا کلمه رقص خیلی کلمه عادیه. ما حتی موسیقی بعد سالها اسمش یه کمی جا افتاده تر شده. یعنی شما وقتی میگی رقص همه یوهو یه گارد ویژه‌ای میگیرن، در صورتی که همون آدمه خودش که بچه بوده براش دست میزدن همون رقص رو انجام میداده. مسیرش رو اگه درست پیدا بکنیم توی نمایش، توی کار، بعضا هم چیز بسیار جذابه، یک آرامش بسیار باحالیه. می‌دونی چی میگم؟ حتی نگاه کردنش تو فضای تئاتری در این اتفاق که هدفمند جلو بره، واقعا یک اتفاقیه که توی تئاتر ما به نظرم گم شده بود، الان داره جاشو پیدا میکنه. یعنی برای اتفاق صنفی هم در رخ آره این جذابیتش، یعنی چیزیه که مسیرشو بالاخره پیدا کرده و داره میره جلو و روز به روز جذابتر و بهتر میشه. توی این اتفاق آزمون خطا خواهد داشت. یعنی آدمایی که تو هر شغلی به نظرم یه سری از آدمایی که
تجربه کافی ندارن ممکنه وارد یک عرصه بشن و یه لطمه‌های کوچولو یا بزرگی بعضاً به اون شغله بزنن و امیدوارم که اون آدم‌ها تعدادشون کمتر بشه. این مسیری که خیلی از بچه‌ها هستن، از دوستای من، از قدیمی‌ها، استادامون که واقعاً زحمت کشیدن که اون رو رسوندن به ما هم که داریم الان میدیم به نسل بعدی. این مسیر اگه درست پیش بره، من فکر می‌کنم یه زمانی توی تئاتر اگه بگن طرف طراح رقصه یا اصلا کلمه رقص، این الان آهنگساز قبلا آره مثلا میگفتن موسیقی، من یادم مثلا یه زمان گفتم مطرب، مثلا می‌بینی اصلا ساز ممنوع بود. تو مثلا خیلی کم پیش میومد یکی رو بشناسی که نوازنده باشه، چه برسه حالا آهنگساز. من میگم اتفاقا الان میبینی چقدر همه چی جذاب و درست. یعنی میگه به مرور زمان داره هر چیزی جدی‌تر. یعنی میتونیم امیدوار باشیم که در آینده تو ایران هم دنس کمپانی ببینیم. قاعدتا این اتفاق خواهد افتاد. الان خیلی از بچه‌ها هستن جاهایی که آموزشگاه زدن، آموزشگاه مجاز، و این اتفاقا رو دارن حرکت درس میدن. تو دانشگاه بالاخره الان رقصای بین‌الملل تدریس میشه، بیان بدنی درس میده. آره من رشته کدوم دانشگاه هنر مثلا؟ اصلا یکی از واحدهای درسی الان اینه که شما باید حتما بیان بدنی، رقص‌های محلی، رقص‌های بین‌الملل بلد باشی. ببین از لزوم‌های کار هنره. حالا مثلا تو جامعه ازت بپرسن چی کاره ای؟ ببین الان که واقعا خب اکثر اطرافیانم که اصلا شغل منو میدونن دیگه، یعنی اصلا شغل که چون حتی به غریبه لازم نیست مثلا. نه آره، چون مثلا کوریوگرافر که مثلا تو پیجم من به عنوان کوریوگرافر خب تو اوایل کارت مثلا دهه 70 که گارده نسبت به رقصم بالاتر بود و اون موقع طراحی هم نمی‌کردی، وقتی برمیگشتی میگفتی اصلا واقعا خیلی جا نمیگفتم، واقعا خیلی جا نمیگفتم، یعنی اینقدر قضاوت شدید بود. آره اینقدر قضاوت. بابا من خیلی جالبه که اصلا اون فامیلامون زنگ می‌زدن، حالا اون موقع اصلا اون قسمت رقصش هم تو تئاتر کار می‌کردیم، میگفتن خب برو سر یه شغل درست حسابی. بازیگری تئاتر هم حتی شغل غیر حسابی محسوب میشد. اون خیلی دوره. با من اون موقعی که رفتم واقعا وارد نیت شدم سال 75 بوده. این سال 75 اصلا بی که میگفتی کار تئاتر میکنم، میگفت شغلت چیه؟ هنوزم بعضی جاها مثلا طرف میگه شما چیکار میکنی؟ بعد خیلی دیدم تو ایران همه دوست دارن تو چقدر در میاری. آره نه واقعی اصلا که اپیدمیه، دیدی تو هر جا میری مثلا شغل چقدر در میاری، یعنی آدم احساس میکنه که طرف میخواد کم در بیاره حساب کنه. تخفیف میدی. آره نه واقعیتش یه زمانی، حالا نمیدونم مسیره، برای من واقعا شغلم تئاتره، یعنی من هیچ شغلی جز طراحی ندارم، کاریه که روزمرم هم درگیرشم. همین الانم که دارم 3 تا پروژه دارم همزمان، تازه 3 تا پروژه در حال انجام، این که تا آخر سالم چه کارایی هستم بمونه. آدمی اومده بود میگفتش که برای پولدار شدن بیاین پیش من، یه سری رفتم پیشش، بعد به طرف گفت پولدار بشی میخوای چی کاره بشی؟ گفت من میخوام مثلا برم تنیس بازی کنم. با اون یکی گفت من میخوام اسکی، اون گفت من میخوام اسب‌سواری. گفت خب پس همینا رو برین انجام بدین، به اوجش برسین پول در میاری. روزای سختی رو من کشیدم. این روزایی که من روم نمیشد بگم شغلم چیه، روزایی که میرفتم بازاریابی میکردم، میرفتم شبا با ماشین بابام کار میکردم، اون روزا رو هم داشتم. اینجوری نبوده که با همین راحتی اتفاقه، ولی سختی ها رو کشیدیم، به این مرحله رسیدم که الان میتونم راحت انتخاب کنم چه کاری رو برم چه کاری رو نرم. تلاشه به نظر من یه چیزیه که تو هر شغلی پاش وایسن آدما بالاخره میتونن توش موفق باشن. منتها ببین منظور از تلاش کردن رو بعضیا نمیدونن. تلاش کردن یعنی تو در طول مسیر زندگیت به کارت فکر کنی. گفتی پشت فرمون نشستی ورزشامو انجام میدم، من همیشه باید رژیمم رعایت بکنم، همه این اتفاقا متناسب با شغل خودم. برام گرد و بادوم نمی‌خوری. رژیم تو رعایت کنی. نه واقعا آدما برای رسیدن به نظرم به اون چیزی که میخوان تلاش مضاعف باید بکنن. خیلی سخته. برای من جذاب بوده، خیلی مواقعم با خودم میگفتم که چرا مثلا خارج از کشور به دنیا نیومدم، نه که اصلا چرا برم، ولی الان که دارم میبینم نه نگه وایسادی داری کاری میکنی که بشناسن آدم هم دیگه. آره شغله برام شغله مهمه، یعنی اصلا خودم رو الان رد کردم، خودم الان مهم نیستم، خودم که دارم زندگیمو میکنم، ولی شغلم برام مهمه. جایی که میرم، تلاشی که میکنم یا به بچه‌ها میگم
این که طرح و حرکت رو ما بتونیم بشناسونیم و اینکه امسال جایزه جشنواره فجر بهش تعلق گرفت، می‌بینید چقدر جذابه. به نظر مثلا کسی کاری که ارشا اقرسی کرد، دوستان بود که خدا بیامرز، تلاشی که برای بدلکاری کرد، بدلکاری توی سطح بین‌المللی، آره این اتفاقه، میگم خیلی بعضی شغلا واقعا باید آدما بیان پا کارش وایسن، پا تنور وایسن. دقیقاً. سوال آخر، این گفتگو رو دوست داری به کسی تقدیم کنی؟ به کی تقدیم می‌کنی؟ آره واقعیتش ببین من در طول زندگیم کسی که همیشه پشتم وایساد کنارم بود خانومم بود. ما با هم کار میکنیم. آره دستیارمه. ببین من 2 تا دستیار دارم، یک خانومم یکی هم رضا. ما سال 77 با هم دوست شدیم دیگه، 88 اینا ازدواج کردیم. تنها کسی که چون من میتونستم لیسانس داشتم، میتونستم برم بانک استخدام شم، خیلی جا میتونستم برم، پات وایس. آره و بعدم وایساده خداییش. هر جام که کم آوردم همیشه به بچه‌هام میگم تنها کسی که دوست داشته باشین خانواده‌تون باشه، چون همیشه یه نفر هست که تو کم میاری باید وایس دیگه. خیلی جاها ببین در طول این مسیر همه فکر می‌کنن من خوشخوشان بوده، له هم میکردن، ولی خب پا شدم دیگه. کسی هم که واقعا حامیم بود فقط همسرم بود. دم خودت دیگه. قربونت. انشالله جفتتون سالم سلامت باشی، دستش هم درد نکنه. به من خیلی چسبید. قربونت. مرسی که به کوزی کورنر اومدی. فدای تو. واقعا مرسی که دعوت کردین، کلی کش کردم. قربونت عزیزم، فدای تو. خسته نباشی. دمت گرم که تا اینجای برنامه همراهمون بودی. همونطور که میبینی یه کار تیمی و کلی آدم دارن برش زحمت میکشن. ما بنای خودمون رو گذاشتیم تا تبدیل بشیم به یه پادکست بین‌المللی. میدونی چطوری این اتفاق میفته؟ اگه تو کمکمون کنی با سابسکرایب کردن پلتفرم‌های مختلفمون، کامیونیتیمون رو بزرگتر کنی، باعث میشی صدای رسانه‌ایمون بلندتر بشه. اینطوری ما میتونیم از چهره‌های بین‌المللی هم دعوت کنیم تا به کوزی کورنر بیان و با هم در مورد فرایند خلاقیتشون گپ بزنیم. پس ازت یه خواسته بیشتر ندارم. کانال‌های مختلف ما مخصوصا یوتیوب رو سابسکرایب کن و بخشی از خانواده‌مون شو. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.